به نام خدا و با عرض سلام. یونیت 8 پارت A از امریکن انگلیش فایل سطح 1 رو با هم کار میکنیم. در بخش گرامر simple past regular and irregular رو کار میکنیم. افعال گذشته ساده با قاعده و بی قاعده و وکبمون هم irregular verbs هست و pronunciation هم simple past verbs هست. در کل این درس دوره کل افعال گذشته ساده هست. عنوان درس هم هست a murder story داستان یک قتل. murder یعنی قتل. اگر یه er پشتش دوباره بذاریم میشه murderer یعنی قاتل. murder story. در قسمت حبابی did you hear anything during the night? Did you hear anything during the night? آیا در طول شب شما چیزی شنیدید؟ پاسخ No I didn't. نه نشنیدم. I was very tired. من خیلی خسته بودم. Part 1. Reading. A. Read the back cover of a murder story. Then cover it and look at the photographs. Can you remember who the people are? جلد یک کتاب murder story یا داستان قتل رو در سمت راست دارید. پشت جلد هست. این قسمت رو میخونید و بعد بدون اینکه به این متن نگاه بکنید و یا اینکه وقتی اینو پوشوندید ببینید که can you remember who the people are که این افراد کیا هستند. میتونید به عکس ها هم نگاه کنید و عکس ها رو توضیح بدید. به این صورت هم میپرسید who's Amanda. اماندا کیه؟ She's Jeremy's wife. اون همسر جرمی هست. متن رو با هم میخونیم. Murder in a country house. قتل در یک خانه ییلاقی یا روستایی. June 22nd. June 22nd, 1958 was Jeremy Travers's 60th birthday. 22 ژوئن 1958 سالگرد 60مین سال تولد جرمی تراورس بوده. He had dinner at his country house with his wife Amanda, his daughter Barbara, his business partner Gordon and his assistant Claudia. اون در خونه ییلاقی خودش به همراه همسرش اماندا، دخترش باربارا، همکار تجاریش گوردن و منشیش کلادیا شام رو صرف کرده. The next morning, when Amanda Travers went to her husband's room, she found him in bed, dead. صبح روز بعد وقتی که اماندا تراورس میره به اتاق خواب شوهرش، اون رو در رخت خوابش پیدا میکنه مرده. این قسمت رو با هم انجام دادیم. به تصاویر میتونید نگاه بکنید. کلودیا هست، گوردن هست و جرمی در قسمت بالا. اماندا و باربارا در کتابتون مشخصه. میپرسید who's Jeremy, who's Amanda, who's Barbara و از این قبیل این سوالات رو میتونید بپرسید، پاسخ هم بدید. بریم قسمت B 4.2 Read and listen to the story. Mark the sentences true or false. Correct the false sentences. خب اینجا یه ریدینگ داریم و لیسنینگ داریم. اول کاری که میکنید شما یه دور به فایل صوتی این قسمت 4.2 گوش کنید بر روی دستگاهتون و بعد بیایید بریم سراغ خوندن متن، کار ریدینگ رو انجام بدیم. خب بعد از اینکه به فایل صوتی گوش کردید میریم سراغ خوندن متن. همین متن 4.2 Detective Granger arrived at about 9. He was a tall man with a big black mustache. Amanda, Barbara, Claudia, and Gordon were in the living room. The detective came in. Detective کاراگاه هست. Detective Granger کاراگاه Granger arrived at about 9. در ساعت تقریبا 9 رسید. اون یک مرد بلند قد بود با سیبیل بزرگ یا پرپشت. اماندا، باربارا، کلودیا و گوردن در اتاق نشیمن بودند. کاراگاه وارد شد. was گذشته فعل to be هست. were گذشته جمع هست برای این افرادشون بوده 3 نفر 4 نفر و came گذشته come هست. came in یعنی وارد شد. Mr. Travers died between midnight last night and 7 o'clock this morning, he said. کاراگاه گفت که آقای تراورس بین نیمه شب گذشته و ساعت 7 صبح امروز فوت کرد یا مرد. Somebody in this room killed him. He looked at them one by one, but nobody spoke. یه نفر توی این اتاق
اون رو کشته، یعنی مثل تراورس رو کشته. اون به یکشون نگاه کرد. Looked at them one by one. یک به یکشون رو نگاه کرد اما هیچ کس صحبتی نکرد. But nobody spoke. Spoke گذشته speak هست. Said گذشته say هست. Mrs. Travers, I want to talk to you first. خانم تراورس، اول میخوام با شما صحبت کنم. Come into the library with me, please. لطفاً با من بیایید داخل کتابخونه. Amanda Travers followed the detective into the library and they sat down. اماندا تراورس به دنبال کاراگاه وارد کتابخونه شد و اونها نشستند. They sat down. sat گذشته sit هست. Follow یعنی دنبال چیزی رفتن، دنبال کردن، پیروی کردن. Follow, followed که گذشته با قاعده هست. Regular هست. What did your husband do after dinner last night? شوهرتون بعد از شام دیشب چه کاری انجام داد؟ When we finished dinner, Jeremy said he was tired and he went to bed. وقتی که شام رو تموم کردیم، جرمی گفت که خسته بود و به رخت خواب رفت. Did you go to bed then? اون موقع شما به رخت خواب رفتید؟ No, I didn't. نه نرفتم. I went for a walk in the yard. من رفتم یه قدمی بزنم توی حیاط. What time did you go to bed? شما چه ساعتی رفتی به رخت خواب؟ About 11:45. تقریباً 11:45. Was your husband asleep? شوهر شما خوابیده بود؟ I don't know, detective. We slept in separate rooms. But I saw that his door was closed. نمیدونم کارگاه. ما تو اتاقهای جدا خوابیدیم. We slept گذشته sleep. In separate rooms اتاقهای جدا. Separate یعنی the same room نبوده. But I saw that اما من دیدم که his door was closed. اما دیدم که درش بسته بود. I saw گذشته see. Did you hear anything when you were in your room? وقتی که تو اتاقتون بودید چیزی شنیدید؟ Yes. I heard Jeremy's bedroom door. بله، صدای در اتاق خواب جرمی رو شنیدم. Heard گذشته hear. It opened. باز شد. I thought it was Jeremy. فکر کردم جرمی بود. Thought. Think. Thought گذشته think هست. Then it closed again. دوباره بسته شد. I read in bed for half an hour and then I went to sleep. من توی رخت خواب مدت نیم ساعت مطالعه کردم یا خوندم و سپس به خواب رفتم. I read. Read گذشتهش read میشه. به همین صورت نوشته میشه اما خونده میشه read. من کتاب میخونم. I read. من کتاب خوندم. I read the book. What time did you get up this morning? امروز صبح چه ساعتی بلند شدید؟ I got up at about 7:15. من تقریبا ساعت 7:15 بلند شدم. I got up. Get up. Got up. بلند شدن در گذشته. I had breakfast and at 8 I took my husband a cup of tea. I had breakfast گذشته have. صبحونم رو خوردم و در ساعت 8 I took my husband a cup of tea. برای شوهرم یه فنجان چای بردم. I took. Take. Took گذشته هست. take اینجا به معنای برداشتن و بردن هست. I found him in bed. He was dead. I found him. found گذشته find هست. بی قاعده. Irregular. I found him in bed. من اون رو توی رخت خوابش پیدا کردم. He was dead. اون مرده بود. Tell me, Mrs. Travers, did you love your husband? خانم تراورس به من بگید که آیا شما عاشق شوهرتون بودید یا شوهرتون رو خیلی دوست داشتید؟ Jeremy was a difficult man. میگه Jeremy was. وقتی که کسی فوت میکنه و دیگه حضور نداره دیگه از فعل is براش استفاده نمی کنیم چون دیگه نیست. باید بگیم بود. Jeremy هست بعد تغییر میده میگه بود. آدم سختی بود. آدم دشواری بود. But did you love him, Mrs. Travers? اما آیا خانم تراورس شما دوستش داشتی؟ No, detective. I hated him. نه کارگاه. من
متنفر بودم ازش یا ازش نفرت داشتم. I hated. خب قسمت ریدینگ رو انجام دادیم. برمیگردیم قسمت B ببینیم false و true رو انجام بدیم. Number 1. Somebody killed Jeremy between 12 a.m. and 2. False. Between midnight and 7 in the morning. Number 2. The detective questioned Amanda in the living room. کاراگاه آماندا رو در اتاق نشیمن مورد تحقیق و بررسی قرار داد یا بازپرسی کرد. Living room is false. Library. 3. Jeremy went to bed before Amanda. جرمی قبل از اماندا به رخت خواب رفت. True. Number 4. Amanda and Jeremy slept in the same house. اماندا و جرمی توی یک اتاق خوابیدن. False. They slept in separate rooms. در اتاقهای مجزا یا جدا از هم خوابیدن. 5. Somebody opened and closed Amanda's door. False. Somebody opened and closed Jeremy's door. 6. Amanda got up at 7. False. She got up at 7:15. 7. Amanda didn't love Jeremy. True. Part C. Look at the highlighted irregular verbs in the story. What are the base forms? خب فعلهای اصلی رو که فعلهای گذشته رو که irregular بودن در متن اشاره کردیم بهشون، گفتیم چه فعلهایی هستن، معنیشون رو هم گفتیم، گذشتهشون گفتیم که اینا افعال گذشته بی‌قاعده هستن و زمان حالشون رو هم که اشاره کردیم. میریم قسمت 2 pronunciation. Part 2. Pronunciation. Simple past verbs. Listen to the pronunciation of these verbs in the simple past. خب این افعال در گذشته ساده هستن. میخونیم اینها رو. sat, could, found, heard, read, said, saw, took, wore. sat گذشته فعل sit نشستن. could گذشته فعل can توانستن. found گذشته فعل find. heard گذشته فعل hear شنیدن. و read گذشته فعل read گفتیم نوشتنشون هر دو تا به یه شکل هست اما در گذشته read خونده میشه. said گذشته فعل say گفتن. saw گذشته فعل دیدن see. took گذشته فعل take و wore گذشته فعل wear wear پوشیدن هست. Now match the verbs in A with a word below that rhymes. Listen and check. Practice saying the words. خب حالا باید کلماتی که اینجا وجود داره رو با افعالی که در این قسمت بالا هم صدا هستن مچ بکنیم. قسمت اول book با فعل took. book took. round found. found گذشته فعل find پیدا کردن. bird heard. good could. for wore. draw saw. cat sat. bed read said. bed read said. اینها هم صدا هستند. Part C. Find and underline 9 simple past regular verbs in the story. How do you pronounce them? Listen and check. خب 3 دسته فعل داریم. اونهایی که در انتها د خونده میشه و اونهایی که در انتهاشون صدای ت به وجود میاد و اونهایی که صدای اد رو میگیره. مثل اونهایی که صدای د دارن arrived, died, killed, followed, opened و closed بوده. اونهایی که صدای ت دارن پرونانسیشنشون اینطوری هست looked و finished. با اونهایی که صدای اد میگیرن یه فعل هست که hated. I hated him. صدای اد میگیره hated. Part 3. Listening. قسمت 3 listening 4.6, 7 و 8 هست. 3 تا listening هست. Listen to the detective question Barbara. گوش میکنید که کاراگاه از باربارا سوالاتی رو میپرسه. Write the information in the chart. Listen again and check. Then do the same for Gordon and Claudia. قسمت اول رو سوالاتی که در صفحه قبل از اماندا پرسیده شده بود اینجا پر شده و قسمت بعد 3 ستون دیگه باربارا و گوردن و کلودیا هستن که
این 3 نفر هم مورد تحقیق و بازجویی دتکتیو گرینجر قرار میگیرن. سوالاتی که پرسیده میشه این شکل هست: What did they do after dinner؟ که برای باربارا میگیم که What did she do after dinner؟ چه کاری بعد از شام کرد. What time did they go to bed؟ چه ساعتی به رخت خواب رفتن. و did they hear anything؟ آیا چیزی شنیدن. و قسمت آخر هم possible motive هست که انگیزه احتمالیه. اگر انگیزه وجود داشته این قسمت باید بنویسیم. پس ستون باربارا، گوردن و کلودیا یکی بعد از دیگری باید پر بشه. Barbara is Jeremy's daughter. باربارا دختر جرمی هست. Gordon is Jeremy's business partner و کلودیا is Jeremy's assistant. دستیار یا منشی آقای جرمی کلودیا هست. خب به فایل صوتی گوش کنید. این قسمت ها رو در داخل کتابتون فقط سوالاتی که پاسخ این سوالات رو باید پر بکنید در این قسمت، چیزایی که برداشت میکنید رو پر کنید، بعد با هم این قسمت رو انجام میدیم. قسمت باربارا: What did she do after dinner? She played cards with Gordon then went to bed. با گوردن کارت بازی میکنه، ورق بازی میکنه و بعد میره به رخت خواب. What time did they go to bed or what time did she go to bed? About 11:30. About 11:30 تقریبا ساعت 11:30 میره به رخت خواب. Did she hear anything؟ آیا چیزی شنید؟ سر صدای شنید؟ No, she didn't hear anything. نه چیزی نشنید. Possible motive انگیزه احتمالی: She didn't have any problems with him at all. She loved him. هیچ مشکلی با پدرش نداشته و عاشقش بوده. Gordon: What did he do after dinner؟ بعد از شام چه کاری انجام داد؟ He played card with Barbara. با باربارا ورق بازی کرده. و سوال بعدی: What time did he go to bed؟ He doesn't remember exactly. دقیقاً به خاطرش نمیاد کی بوده. Doesn't remember exactly. Did he hear anything؟ No, he didn't. He was very tired. نه چیزی نشنید. He was very tired. خیلی خسته بود. و possible motive انگیزه احتمالی میتونسته داشته باشه: He was his partner and friend. همکارش بوده و دوستش بوده. Now he has the business. الان هم بیزنس یا اون تجارت دست گوردن هست. Claudia: What did she do after dinner؟ چه کاری انجام داد بعد از شام؟ She went to her room and took a bath and went to bed. رفت اتاقش، یه دوش گرفت و رفت به رخت خواب. What time did she go to bed? About 11 o'clock. ساعت 11 بوده تقریبا. Did she hear anything? She heard somebody go into Jeremy's room. She thinks it was Amanda. اون شنید که یه نفری وارد اتاق جرمی شد و فکر میکنه که اماندا بوده، یعنی همسر جرمی بوده. Possible motive انگیزه احتمالی: She was in love with Mr. Travers. اون عاشق آقای تراورز بوده. But he used her. اما اون آقا ازش استفاده کرد. He said he wanted to marry her. اون گفت که میخواست باهاش ازدواج بکنه. But he didn't. اما باهاش ازدواج نکرد. خب جدول رو پر کردیم. میریم سراغ قسمت پایین. Part B. Part B. Compare your chart with a partner. Who do you think was the murderer? Amanda, Barbara, Gordon or Claudia? Why? خب جدولتون رو با دوستتون مقایسه بکنید، ببینید که اگر اشتباهی داره با هم دیگه تکمیل بکنید. فکر میکنید که کی قاتل بود. Who do you think was the murderer؟ قاتل کی بود؟ murderer رو به این صورت می نویسیم. آماندا، باربارا، گوردن و یا کلودیا بوده. And why؟ خب اگر میتونید حدس بزنید پاسخ بدید و دلیلتون رو هم بیایید بگید. به عنوان مثال بگید مثلا باربارا بوده اونو کشته و possible motiveش رو بیایید بگید انگیزه احتمالیش چی بوده. بریم قسمت C49. Now listen to what happened. Who was the murderer? Why did he or she kill Mr. Travers? Were you right? خب ببینید که فایل صوتی 4.9 رو گوش بکنید. ببینید قاتل کی بوده، چرا اون آمده و مستر تراورس رو کشته. آیا پاسخ شما برای قسمت B درست بوده یا نه؟ شما درست حدس زدید.
و یا خیر. به فایل صوتی 4.9 گوش کنید. 4.9 Before dinner, Gordon met with Jeremy in the library. Happy birthday, Jeremy. Ah, thanks, Gordon. Listen, Jeremy, I want to talk to you about Barbara. Barbara? What's the problem? It's not exactly a problem. I am in love with her, and I want to marry her. Marry Barbara? Marry my daughter? Are you crazy? Never. You don't love Barbara. You only want her money. That's not true, Jeremy. I love her. Listen to me. If you marry Barbara, when I die, all my money goes to Claudia. To Claudia? To your assistant? Yes. Is that your last word, Jeremy? Yes, it is. Dinner, everybody! At midnight, Gordon was in the living room. He finished his tea and went upstairs. Who is it? Gordon? Ah! بله، Gordon is the murderer. Gordon هست که قاتل هست. و because he wanted to marry Barbara to get all her money and Jeremy said that he couldn't. گوردن قاتل هست به خاطر اینکه اون میخواست با باربارا ازدواج بکنه تا همه پولاش رو از آن خودش بکنه و جرمی گفت که اون نمیتونست این کارو بکنه. He said, if you marry Barbara, all my money goes to Claudia, his secretary. خب گفت که اگر شما بخوای با باربارا ازدواج بکنی همه پولا رو میده به کلادیا که سکرتریش بوده، اسیستنتش بوده یا منشیش بوده. خب were you right؟ حدستون درست بود یا خیر؟ Part 4 Grammar Simple Past Regular and Irregular. Cover the story and look at these verbs. Are they regular or irregular in the simple past؟ خب ببینید افعالی که در قسمت پایین هست regular هستن و یا irregular هستن، با قاعده یا بی قاعده هستن. Write the simple past form, positive and negative for each verb. خب به متن زیر، به افعال زیر نگاه بکنید ببینید این افعال با قاعده هستن یا بی قاعده هستن در حالت گذشته سادهشون و گذشته سادهشون رو مثبت و منفیش رو بیایید برای هر فعل بنویسید. فعل کام رو خودش مثال زده come, positive, came و negative didn't come. برای kill, killed و didn't kill. Close, closed, didn't close. Speak, spoke, didn't speak. Sleep, slept, didn't sleep. Sit, sat, didn't sit. Hate, hated, didn't hate. Walk, walked, didn't walk. خب مشخص اونهایی که ایدی گرفتن در انتهاشون افعال با قاعده هستن و اونهایی که ایدی نگرفتن و به شکل دیگه صرف شدن افعال بی قاعده یا irregular هستن. 4.10 Listen and check که فایل صوتی رو گوش میکنید و تکرار میکنید. در قسمت گرامر هم که صفحه 138 هست مراجعه بفرمایید، ویدیو کلیپش رو ملاحظه کنید و اون قسمت در مورد افعال با قاعده و بی قاعده بیشتر توضیح دادیم. و اما صفحه 165 page 165 irregular verbs هست. Check the irregular verbs you know, choose 3 new ones and learn them. خب لیست افعال بی قاعده رو در صفحه 165 میریم نگاه میکنیم. ویدیوش آماده هست. میتونید کل افعال رو مروری بفرمایید ولی هر چند وقت یه بار 2 تا 3 تایی از اونها رو بگیرید و پشت هم تکرار کنید و حفظ کنید. اگر میتونید که مثال هم براشون بزنید. Part 5 Speaking, Communication, Police Interview,
A page 104, B page 108. Interview robbery suspects. Are they telling the truth? خب در قسمت 5 سپیکینگ یک کمیونیکیشنی هست، میرید مراجعه میکنید. مصاحبه پلیس هست، 104 نفر اول و 108 نفر دوم رو میگیره. یک اینترویو رابری سسپکسی هست، سسپکس مظنونین هستن و رابری هم که سرقت هست، میرید اونجا مظنونین به سرقت رو اینترویو میکنید، مصاحبه میکنید. Are they telling the truth؟ آیا اونها واقعیت رو میگن یا خیر؟ در مورد کمیونیکیشن باید عرض کنم خدمتتون که این کاری هستش که خودتون باید با همدیگه انجام بدید. یه توضیح مختصری میدیم که راهنمایی میکنیم که چطوری این کار رو انجام بدید. یونیت 8 پارت A در اینجا به پایان میرسه. خسته نباشید. به نام خدا. یونیت 8 پارت B. A house with a history. A house with a history. history به معنای تاریخ. خانه‌ای با یک تاریخ. در یونیت 8 بخش B در زمینه گرامر there is و there are رو کار میکنیم و some و any که با plural nouns میان رو بحث گرامریمون میشه. در زمینه vocab هم the house بخش های مختلف خانه رو کار میکنیم، آپارتمان رو کار میکنیم. در pronunciation هم صدای ear و sentence stress هم موضوع کاری ما هست. در قسمت حبابی is there a garage? Yes there is. گاراژ داره یا گاراژ موجود هست و پاسخ yes there is. بله هست. Number 1 vocabulary the house. در قسمت واژگان در مورد house کار میکنیم، خانه کار میکنیم. تفاوت house و home رو میپرسن بعضی از دوستان. تفاوتی بین house و home وجود نداره. home فقط در لحاظ معنایی دارای بار عاطفی بیشتری هست. Part A. Read the advertisement about a house for rent. Would you like to rent it? Why or why not? کلمه advertisement به این صورت تلفظ میشه advertisement. advertisement استرسش هم روی تایز هست. در بریتیش شکل دیگه میخونن advertisement که موضوع کاری ما نیست و اما مسئله دیگه که هست advertisement چون کلمه بزرگی هست اخیراً به صورت اد هم می نویسن ad که آگهی بازرگانی یا تبلیغاتی هست که در روزنامه ها و جاهای دیگه دیده میشه. خب آگهی بازرگانی رو در مورد خونه‌ای که برای رنت گذاشته شده. رنت رو قبلا کار کردیم گفتیم اجاره یا کرایه هست. Would you like to rent it؟ آیا شما خوشتون میاد یا دوست دارید که اینو رنت بکنید، اجاره بکنید؟ چرا؟ چرا نه؟ ببینیم بخونیم ادورتایزمنت رو. For rent برای اجاره. به این صورت هم می نویسن جلوی خونه یه تابلوی میزنن for rent و یا for sale برای فروش. sale S-A-L-E برای فروش. خب beautiful country house خانه ییلاقی یا روستایی زیبا. very quiet خیلی آرام بی صدا. 6 bedrooms 4 bathrooms large yard 6 تا اتاق خواب داره، 4 تا حمام دستشویی داره و حیاط بزرگ یا باغ بزرگی هم داره. 5 miles from town 5 مایل هم با شهرک فاصله داره. perfect family house خانوادگی عالی یا بسیار مناسب. low price low یعنی پایین، high در برابرش قرار میگیره یعنی بالا. low high میره به سمت بالا و price که میدونید قیمت هست. low price قیمت پایین گذاشته برای فروش. cover the advertisement. What can you remember about the house؟ خب بدونید که حالا به این ادورتایزمنت نگاه کنید یا اینکه این رو میپوشونید بگید که چه چیزهایی در مورد مشخصاتی که گفته شده به خاطر میارید. به عنوان مثال میگید It's a beautiful country house. It is very quiet. It has 6 bedrooms or there are 4 bathrooms. There is a large yard. It is 5 miles from town. A perfect family house and it is a low price. قیمت پایین هم داره. Part C. With a partner, think of 3 things you can usually find in a bedroom, a bathroom, and a living room. خب با یه دوستتون یا کسی که دارید زبان یاد میگیرید فکر بکنید که در یک اتاق خواب، در حمام و یا اتاق نشیمن
هر کدوم از اینها سه تا چیزی که معمولا شما میتونید پیدا کنید رو بیاید بگید. به عنوان مثال تو بدروم میگید که there is a mirror، آینه هست. there is a bed، و تو bathroom میگید there is a bathtub، there is a towel، وان هست، حوله هست. و همینطور در living room there is for example a TV، a sofa، an armchair. به این صورت اگر نتونستید این قسمت رو انجام بدید حتما برید قسمت D page 161 Vocabulary Bank the House رو انجام بدید. اونجا کلمات بیشتری یاد میگیرید، مرور میکنید، تکرار میکنید و برگردید قسمت C رو انجام بدین و بریم بعد قسمت 2. Part 2 Listening 4.13 Kim and Leo are a young couple. They want to rent a house in one. Cover the dialogue and listen to their conversation with Barbara. Which 3 rooms in the house do they go into? کیم این خانم هست و لیو هم که این آقا هست. Are a young couple. Couple یعنی زوج. A young couple یه زوج جوان هستن. اونا میخوان که خونه‌ای که در قسمت 1 یعنی در بالا اومده رو رنت بکنن، اجاره بکنن. روی مکالمه رو بپوشونید یا این قسمت نگاه نکنید، به فایل صوتی گوش بکنید که مکالمه‌ای دارن کیم و لیو با باربارا، خانم باربارا که ایشون هست. ببینید که به کدوم اتاقها اینها وارد میشن. 3 تا اتاق میرن داخلش. ببینید که چه اتاقهایی رو اشاره میکنن. میتونید به فایل صوتی یه بار گوش کنید، پاسخ این سوال رو در بیارید یا اینکه همزمان پاسخ این سوال رو هم بدید و قسمت‌های پایین رو هم پر بکنید که بهتر اول به فایل صوتی گوش کنید بدونید که به متن نگاه کنید. Part B Listen again and complete the dialogue. خب به فایل صوتی مجددا گوش کنید و داخل کتابتون این فایل قسمت‌های خالی رو پر بفرمایید. K که گذاشته برای کیم هست، L برای لیو و B برای باربارا. K stands for Kim, L stands for Leo, B stands for Barbara. The yard is wonderful. I love it. حیات واقعا عالیه. من عاشق شدم. خیلی خوشم میاد ازش. و لیو میگه Is there a garage? گاراژ رو میگه. جایی که ماشین رو میتونیم پارک بکنیم و یا وسایل دیگه هم میشه در گاراژ گذاشت. خب گاراژ هم داره. گاراژ رو ممکنه که در بریتیش و استرالیایی و زبانهای دیگه انگلیسی به شکل‌های دیگه بگن گراژ بگن یا جب در انتها تلفظ کنن، اما معمولا در امریکن ما میگیم گاراژ. گاراژ هم داره. Oh yes, there is a big garage over there. بله داره. یه گاراژ بزرگ اون طرف هست. Over there is وجود داشتن رو داریم میگیم. Let's go inside the house. بیایید بریم داخل خونه. This is the hall. این سالنش هست. There are 5 rooms on this floor. توی این طبقه 5 تا اتاق وجود داره. گفتیم قبلا روی طبقه چیزی وجود داشته باشه، اتاقی، سالن یا هر چیزی باشه، با on میگیم on this floor, on the floor به این صورت. The kitchen, the dining room, the living room, the study, the library. بله آشپزخونه. dining room. dine از غذا خوردن میاد. dining room D-I-N-I-N-G اتاق غذاخوری هست جدا از آشپزخونه. The living room که اتاق نشیمن هست و the study که اتاق مطالعه هست. میتونه در اتاق مطالعه باشه و یا اتاق کار باشه. و the library که کتابخونه هست. معمولا کتابخونه‌های کوچیکی هست که در منازل وجود داره و داخل اونها شلف هست. شلف قفسه و روی قفسه هم که کتاب وجود داره. و لیو میگه wow there is a library. لایبرری رو داشته میگفته و لیو صحبتش رو قطع میکنه میگه there is a library Kim کتابخونه هست. کتابخونه داره. و باربارا ادامه میده this is the living room. اینجا اتاق نشیمنه. و لیو میگه I love the furniture, the old sofa, the armchairs, the fireplace. من عاشق فرنیچر هستم اینجا. مبلمانش. The old sofa مبل قدیمی. The armchairs صندلی‌هایی که به این شکل دسته دارن. The armchairs مبلای دسته دار. و the fireplace این قسمت the fireplace که شومینه هست. باربارا ادامه میده
And this is the kitchen. It is very big as you can see. و این هم آشپزخونه هست. The kitchen نمیخونیم. صدا ای کشیده نیست. And this is the kitchen. It is very big. خیلی بزرگه. As you can see. همونطور که میتونید ببینید. As you can see. میتونید ببینید که بزرگ هست. Is there a dishwasher? کیم میپرسه. Is there a dishwasher? ماشین ظرفشویی هم داره اینجا. Is there وجود داره هست و باربارا میگه No there isn't. It's an old house you see. نه وجود نداره. این یه خونه قدیمیه میدونید. You see میدونید. و لیو میگه Never mind مهم نیست. Never mind مهم نیست. اگر چیزی براتون اهمیت نداره میتونید پاسخ بدید بگید Never mind. I think it's nice. فکر میکنم خوبه. Is there a bathroom downstairs? Is there a bathroom? bathroom به حمام دستشویی میگیم. Downstairs رو قبلا گفتیم طبقه پایین. طبقه پایین دستشویی داره و باربارا میگه Yes, there is one downstairs and there are 3 upstairs. یکی طبقه پایین هست. There is one. یکی هست. Downstairs طبقه پایین و there are 3 upstairs و 3 تا هم طبقه بالا هستن. کیم میگه Are there any neighbors with children? Are there وجود دارم any neighbors همسایه هایی با بچه ها یعنی آیا همسایه های اینجا هستن که بچه داشته باشن و باربارا میگه No there aren't any neighbors near here. نه تو این نزدیکی ها هیچ همسایه‌ای وجود نداره. There aren't any neighbors near here. But there are some families with children in town. اما چند تا خانواده با بچه در شهرک زندگی میکنن. کیم میگه That's great. عالیه. You lived in this house. Is that right, Mrs. شما تو این خونه زندگی کردید. درسته خانم؟ و باربارا میگه Call me Barbara, dear. عزیزم منو باربارا صدا کن. Yes, I lived here. بله من اینجا زندگی کردم. A long time ago. خیلی وقت پیش من اینجا زندگی کردم. A long time ago. خیلی وقت پیش. Now I live in town. حالا من توی اون شهر زندگی میکنم. Let's go upstairs. بیایید بریم طبقه بالا. خب این متن رو کار کردیم. جای خالیش رو پر کردیم. سوال بالا رو هم که قسمت A رو اگر خواستید جواب بدید. They go into the hall, the living room, and the kitchen. Hall, living room, and the kitchen. و اما part C 4.14 Listen, what does Kim say about one of the bedrooms? Whose bedroom was it? گوش کنید و ببینید که کیم در مورد یکی از اتاق خوابا چی میگه. Whose bedroom was it? Whose گفتیم چی رو میپرسه؟ مالکیت رو. Whose bedroom مال کی بوده؟ Whose bedroom was it? مال کی بود چون با was آورده. اگر میخواستیم بگیم مال کی هست میگیم whose bedroom is it؟ مال کی هست. خب تو این درس ما listening زیاد داریم. این قسمت رو هم سعی میکنم که من توضیح بدم براتون. ممکنه براتون مقداری دشوار باشه. بریم صفحه 120 لطفاً 120 audio script 4.14 صفحه 120 4.14 قسمت وسط کتاب وسط صفحه میشه. این قسمت ها audio scriptش هست. ما سعی میکنیم که بگیم و سریعتر از این قسمت ها رد بشیم. باربارا صحبت میکنه. Let's go upstairs. Follow me. Be careful. The ceiling is very low here. خب بیایید بریم طبقه بالا. Follow me یعنی دنبالم بیایید. Follow یعنی دنبال کردن. Be careful. مراقب باشید. The ceiling is very low here. Ceiling یعنی سقف. Ceiling. سقف توی این قسمت خیلی پایینه. Is very low. گفتیم low پایین هست. The ceiling is very low. اگر سقف بالا باشه میگیم the ceiling is very high. مثل جایی که کسل هست، قلعه هست یا قصر هست که قسمت سقف خیلی در ارتفاع قرار میگیره. و لیو میگه it's a very old house. این یه خونه خیلی قدیمیه. باربارا میگه yes the house is 300 years old.
بله این خونه 300 سال قدمتشه. My family lived here for nearly 80 years. خانواده من تقریبا 80 سال اینجا زندگی کردن. There are 6 bedrooms. 6 تا اتاق خواب وجود داره. This was my father's bedroom. این اتاق خواب پدرم بود. کیم میپرسه Is there heat in the house? سیستم گرمایشی تو خونه هست؟ Is there heat? heat یعنی گرما، گرمایشی. باربارا میگه Yes there is. Why do you ask? Are you cold? بله وجود داره. چرا میپرسی؟ Why do you ask? Are you cold? سردته؟ بله اینجا خیلی سرده. و لیو میگه That's because you're from California. به خاطر اینه که ما اهل کالیفرنیا هستیم. میدونید که کالیفرنیا جایی هست که هوا گرمه. و باربارا میگه Let's go and see the other bedrooms. خب بیایید بریم و اتاق خواب‌های دیگر رو ببینیم. لیو میگه Yes of course. بله البته. لیو ادامه میده Well, what do you think, Kim? Well, نظرت چیه کیم؟ I love it, don't you? من که عاشقشم. شما چطور؟ و کیم میگه I'm not sure. من مطمئن نیستم. There is something about the house I don't like. یه چیزی تو این خونه هست که من خوشم نمیاد ازش. لیو میگه کیم It's perfect for kids. Think of the yard. And it's a real authentic country house. What do you say? کیم این یه خونه عالی برای بچه هاست. به حیاط فکر کن. Think of the yard. به حیاط فکر کن. It's a real authentic country house. Authentic یعنی اصیل. Real واقعی. این یه خونه ییلاقی اصیل واقعیه. What do you say? نظرت چیه؟ چی میگی؟ و کیم میگه I suppose so if you're sure. منم اینطور فرض میکنم اگه شما مطمئنی. و لیو میگه I'm sure Mrs. Barbara. We want to rent the house. من مطمئنم خانم باربارا. We want it. ما اینو میخوایم. یعنی خونه رو میخوایم. We want to rent the house. میخوایم خونه رو اجاره کنیم. و باربارا میگه excellent. احسنت. عالی. و لیو میگه when can we move in? کی میتونیم نقل مکان کنیم؟ move یعنی جابجا شدن، نقل مکان کردن. move in یعنی بیایم داخل خونه. کی میتونیم اساسیامونو بیاریم؟ باربارا میگه as soon as you like. به محض اینکه دوست داشته باشید، یعنی هر لحظه که خودتون بخواید، خوشتون بیاد که بیاید. خب قسمت C 4.14 پاسخ. What does Kim say about one of the bedrooms? Yes, it's very cold in here. And whose bedroom was it? اتاق خواب کی بود? It was Barbara's father's room. It was Barbara's apostrophe S داره. Father's دوباره apostrophe S room یا bedroom. و ما میریم page 63. خب دو تا سوالم میپرسیم و در مورد متن قبلی و چیزهایی که در اودیو اسکریپت قبلی بود به اونها پاسخ میدیم. How old is the house? How old is the house? خونه چند سالشه؟ چقدر قدمت داره؟ It is 300 years old. 300 years old. 300 سال قدمتشه. Does it have heat? Does it have heat? آیا سیستم گرمایشی داره؟ Yes, it does. بله داره. میریم قسمت D 4.15. Kim and Leo go to a local restaurant. Listen and answer the questions. کیم و لیو میرن به یه local restaurant. local قبلا کار کردیم، گفتیم محلی. میرن به یه رستوران محلی، یعنی توی همون محل بوده. Listen and answer the question. گوش کنید و به سوالات پاسخ بدید. سوالات چیا هستن؟ What do they have to drink? اونا چی باید بنوشن؟ Why? چرا؟ Number 2. What does the waiter tell them? waiter یا پیشخدمت بهشون چی میگه؟ در مورد سه تا موضوع. About what happened in the house. در مورد اینکه چه اتفاقی تو خونه افتاد. About Barbara. در مورد باربارا. About what happened to the house later. اینکه بعداً چه اتفاقی برای خونه افتاد. و What do Kim and Leo decide to do? Kim و لیو تصمیم میگیرن چه کاری انجام بدن.
به فایل صوتی گوش میکنید و ادامه میدیم با هم. 4.15. Hello. Good evening, sir. Madam, what can I get you? How about a coffee? I'm still cold. Yes, madam. And you, sir? You know, I'm cold too. I'll also have a coffee. Thanks. Here you are. Well, here's to our new house. Yes. You're new around here, aren't you? Yes, that's right. We just rented the big house on Darwin Road. Which house? The Travers family's house? Yes. Oh, Is something wrong? who showed you the house? Barbara, the old lady who lived there before. Ah, Barbara. Old Mr. Travers' daughter. Some people thought that she was the one who did it. She never married, of course. The one who did what? What happened? Why didn't she marry? Didn't she tell you? Tell us what? About the murder. Murder? Yes, Mr. Travers was murdered in that house in 1958. In his bed. Oh, how horrible. The man who killed Mr. Travers was Barbara's lover. The family never lived there again. They tried to sell the house, but nobody wanted to buy it. Not after a murder. That's why that house is always rented. Kim, Yes? are you thinking what I'm thinking? Yes. I don't want to sleep in a house where somebody was murdered. Come on, let's go to a hotel. Hey, your coffee! You didn't drink your coffee! Oh, well. خب به فایل صوتی گوش کردید. متن فایل صوتی هم در صفحه 120 هست. میتونید به اونجا هم مراجعه بفرمایید. Now we can answer the questions. Number 1, what do they have to drink? Why? Coffee. They have to drink coffee. اونا باید قهوه بنوشن. Why? Because they're still cold. به خاطر اینکه اونا هنوز سردشونه. They are still cold. Still به این صورت نوشته میشه S-T-I-L-L. یعنی هنوز. They are still cold. اونا هنوز سردشونه. Number 2, what does the waiter tell them? پیشخدمت چی میگه در مورد what happened in the house؟ چه اتفاقی توی خونه افتاد؟ پیشخدمت میگه that a man was murdered there in 1958 که یک مردی در سال 1958 اونجا به قتل رسید. was murdered ایدی میگیره در انتها. ساختار پسیو هست. و about Barbara the waiter says that some people thought she killed her father and that she never got married. بعضی از مردم فکر میکردن که باربارا پدرش رو کشته و اینکه اون هیچ وقت ازدواج نکرد. That some people thought گذشته think she killed her father اون پدرش رو کشت and that she never got married. Get در گذشته got و هیچ وقت هم ازدواج نکرد. About what happened to the house later. They tried to sell the house but nobody wanted to buy it. اونا سعی کردن که خونه رو بفروشن اما هیچ کس نخواست که اونو بخره. Nobody wanted to buy it. هیچ کس نخواست اونو بخره. و what do Kim and Leo decide to do? اونا چه تصمیم میگیرن؟ چه کاری بکنن؟ They leave the restaurant. اونا رستوران رو ترک میکنن. Kim wants to find a hotel. کیم میخواد که یه هتل پیدا کنه because she doesn't want to sleep in the house. توی خونه‌ای که قتل صورت گرفته نمیخواد بخوابه. She doesn't want to sleep. Want to sleep in the house. Part 3 grammar. There is, there are. در گرامر این درس ما there is و there are رو کار میکنیم. وجود داشتن چیزی رو بخوایم بگیم، موجودیت چیزی رو میخوایم بگیم، باید با there is و there are در زمان حال بگیم. خیلی ساده بگیم اگر چیزی مفرد هست با there is میگیم، اگر چیزی به صورت جمع هست there are میگیم. In groups of 3 practice the dialogue and 2b then complete the chart. خب میتونید
دیالوگ قسمت 2 رو 2B رو انجام بدید و بعد به این چارت رو پر بکنیم. خب ما میریم سراغ پر کردن چارت. singular یعنی مفرد، plural یعنی جمع، positive و یا affirmative، negative و question. میخوایم there is there are رو بیایم مثبت بگیم، منفی بگیم و سوالی بگیم وجود داره، وجود نداره و یا آیا وجود داره، حالت مفردش و حالت جمعش هم همینطور. مثال there is a yard، یه حیاط داره یا حیاطی وجود داره. میخوایم منفیش کنیم there isn't a dishwasher. فعل to be که اینجا داریم، isی که اینجا داریم رو میایم منفی میکنیم. there isn't a dishwasher. دیشواشری وجود نداره، ماشین ظرفشویی وجود نداره. میخوایم سوالی کنیم is رو میاریم اول و بعد there رو جابجا میکنیم، انورتشون میکنیم. is there a garage؟ is there a yard؟ میتونیم به این صورت بگیم is there a yard، is رو میاریم قبل از there. میخوایم بگیم آیا گاراژی هست، is there a garage؟ حالا اگر جمع باشن ما فعل to beمون به جای is میشه are. There are some families in town. چند تا خانواده توی شهرک هستن. There are some families. Some families. چند تا خانواده. مشخص نیست چند تا. و میخوایم بگیم که همسایه‌ای وجود نداره. There aren't any neighbors. There aren't any neighbors. اینجا دیگه some نمیگیم. یادتون باشه وقتی منفی میگید میخواید بگید وجود نداره، حالت جمع. تکرار میکنم، در حالت جمع باید از any استفاده بکنید و در حالت سوالی. در حالت مثبت باید از some استفاده کنید. اگر عدد رو نمیدونید، اگر عدد رو میدونید مثلا 5 خانواده وجود دارن میگید there are 5 families in town. ولی وقتی که نمیدونید میگید there are some families، یه چند تا خانواده. حالا میخواید منفی کنید میگید there aren't any neighbors، هیچ همسایه‌ای وجود نداره. There aren't any neighbors. اما میخواید سوالی بکنید are رو در ابتدا میارید، there رو بعدش میارید و با any سوال میکنید. Are there any neighbors؟ چون حالت جمع هست. اگر جمع نباشه میخواید بپرسید یه گاراژ اینجا وجود داره میگید is there a garage؟ اگر یه همسایه رو میخواستی بپرسید میگفتید is there a neighbor؟ اگر یه کتاب رو میخواید بپرسید میگید is there a book؟ ولی میخواید همینو به صورت جمع بپرسید، کتاب ها رو بپرسید میگید are there any books؟ Are there any books؟ خب بریم قسمت پایین. B. What's the difference between؟ تفاوت بین number 1 و number 2. There are 3 families in town و there are some families in town. 3 تا خانواده تو شهر هستن و چند تا خانواده در شهر هستن. تفاوتشون در چی هست؟ این هستش که some رو برای زمانی به کار میبریم که we don't know how many exactly، وقتی نمیدونیم که دقیقاً چند تا هستن. There are some families. خب بریم قسمت پایین. C page 138 grammar bank 8B learn more about there is, there are, etc. and practice it. خب مراجعه میفرمایید به قسمت grammar bank. اونجا بیشتر در مورد there is there are صحبت کردیم، ساختارش رو میگیم، قوانینش رو میگیم. تمریناتش رو حل بکنید و برگردید بیاید قسمت pronunciation. Part 4 pronunciation. and ear sentence stress. 4.17 listen and repeat the words and sounds. خب تصویر chair رو میبینیم و word chair رو میبینیم، کلمه chair رو میبینیم. این صدا علامت هست، و اینجا هم که این قسمت گوش رو داره نشون میده و صدا رو هم آورده ear. خب put the words in the right place. کلمات رو توی مکان درست بذارید. یه دور کلمات رو میخونیم و میگیم که به کدوم گروه تعلق دارن. careful, dear, where, here, there, near, stairs, there, where, here, where. خب اینا رو خوندیم. برای قسمت بالا chair careful, where, there, careful, where, there, stairs, there,
where لیست بالا میشن و برای صدای ear dear به معنای عزیز که در همین درس خوندیم. dear, here, near, we're و here. پس صداهای ear و صدای رو در اینجا کار کردیم. میتونید به صدای فایل صوتی هم گوش کنید و بریم قسمت بعدی. Part D 4.19 Listen and repeat copy the rhythm. میتونید به فایل صوتی گوش کنید و ریتم رو هم تکرار بکنید. به این صورت میپرسیم Are there any stairs? آیا پله‌ای هم وجود داره؟ Yes, they're over there. بله، اونها اونجا هستن، اون طرفتر هستن. و مکالمه بعدی Is there a bank near here? توی نزدیکی بانکی وجود داره؟ Yes. Where? کجا؟ There is one in the square. یکی توی دور میدون هست. میتونید به فایل صوتی گوش کنید و تکرار بفرمایید. Practice the dialogue with a partner. این مکالمه رو با دوستتون میتونید تمرین کنید. Part F. Ask your partner questions with is there a in your or are there any in your. Give more information in your answers if you can. خب دو تا لیست داریم در اینجا. TV, books, plants, pictures, mirror, fireplace, lamps. و لیست بعدیمون که مکان هست kitchen, bedroom, bathroom, dining room, living room. میخوایم ببینیم که این وسایل در این اتاقها وجود دارن یا نه. از دوستتون میتونید بپرسید. به این صورت هم میپرسید. اگر مفرد باشه با is there میپرسید Is there a TV in your bedroom? آیا در اتاق خواب شما تلویزیونی وجود داره؟ آینه رو میخوای بپرسید Is there a mirror in your bedroom? mirror نمیخونیم، این صدای او نیست اینجا. mirror. آیا آینه‌ای در اتاق خواب شما وجود داره؟ در حمام شما وجود داره؟ Is there a mirror in your bathroom? خب و اگر جمع باشه با are there میگیم Are there any books? Are there any plants? Plants یعنی گیاه، جمع گل و گیاه هست. Are there any pictures? عکس. Lamps که لامپ هست. In your living room. وقتی میخوایم جمع بپرسیم با any میپرسیم، یادتون باشه. وقتی مفرد میپرسیم میپرسیم چون مفرد یکی هست. Is there a mirror? Is there a lamp? Are there any lamps? تفاوتش. Is there a lamp? Are there any lamps? Is there a picture? Are there any pictures? in your که مشخصه در اتاق شما، در حمام شما و اتاق غذاخوری شما و غیره. یه مثال ما آورده Is there a TV in your kitchen? آیا آشپزخونه شما تلویزیون داره یا وجود داره در آشپزخونه شما؟ No, there isn't. نه وجود نداره. But there is one in the living room. اما یکی توی اتاق نشیمن هست. میریم قسمت 5. Part 5 Speaking. Look at the questionnaire your home. Interview a partner. Ask for and give more information if you can. خب یک کوئسشنری داریم که دیگه میدونید این کوئسشنر یعنی چی؟ پرسشنامه هست و عنوانش هم your home. دوستتون رو میایید و باهاش مصاحبه میکنید، از دوستتون اطلاعاتی میپرسید و پاسخ میتونید بدید. میتونید سوالات بیشتری هم اگر خواستید بپرسید. این کار برای تمرین هست. Do you live in a house or an apartment? توی یه خونه زندگی میکنید یا یه آپارتمان؟ دوستتون میتونه پاسخ بده I live in a house. I live in an apartment. In an apartment. یادتون باشه in a house, in an apartment. How old is it? How old is it? چند سالشه؟ چقدر قدمت داره؟ For example, it is 20 years old. It is 20 years old. مثلا 20 سالش هست. How big is it? چقدر بزرگه؟ It is very big. It is small. It is not very big. خیلی بزرگ نیست. How many bedrooms are there? How many bedrooms are there? چند تا اتاق خواب داره؟ How many bathrooms? چند تا حمام؟ میتونید بپرسید How many bathrooms are there? چند تا اتاق خواب داره؟ چند تا حمام داره؟ میخوایم بپرسیم که اتاق مطالعه داره؟ حیاط داره؟ بالکن داره؟ Is there a study? Yes, there is a study, for example, on the top floor. در طبقه بالا. Is there a yard or a balcony? Yes, there is a yard. Or, no, there isn't a balcony.
نه، بالکنی نداره. بالکن نداره. Is there a garage؟ گاراژ داره. Yes there is. No there isn't. Is there heat or central air conditioning؟ در مورد هیت و central air conditioning بگیم. هیت که میدونید حرارت هست. وقتی میگیم is there heat in the house یعنی که سیستم گرمایشی وجود داره. central air conditioning رو قبلا در درس‌های گذشته توضیح دادیم. گفتیم توی ماشین هم هست علامتی که روی داشبورد زده A و یه اسلش داره C که مخفف ایر کندیشنینگ هست، یعنی سیستم تهویه مطبوع که به سیستم خنک کننده هم میگیم این رو، یا کولر هم میگیم. سنترال هم که مرکزیه. پس سیستم خنک کننده یا تهویه مطبوع مرکزی مثل دستگاه‌های چیلر و غیره که در ادارات هست. Do you like it؟ ازش خوشت میاد؟ Do you like it؟ Why or why not؟ از خونتون خوشت میاد؟ اگر دوست دارید میگید بله، اگر دوست ندارید میگید نه. اگر نه هستش جواب نه رو هم باید بدید. Part B. Draw a simple plan of your living room. Show the plan to your partner and describe the room. اینجا باید چی کار بکنید؟ یه پلانی میکشید، همین پلن هایی که نقشه های ساختمونی هست، به صورت حالا معمولی بیاید روی کاغذی بکشید، لیوینگ رومتون رو میکشید و چه چیزهایی داخلش هست. به عنوان مثال میگید This is the living room. It's big and it's very light. این بزرگه و خیلی روشنه. It's very light. Light یعنی روشن. There are 2 sofas and an armchair. 2 تا مبل وجود داره اونجا و یه دونه هم armchair. صندلی تکی که دسته دار هم دو طرفشون. و غیره. میتونید بگید There is a TV. علامتش رو بکشید و کارهای دیگه انجام بدید. این کاری هست که به خودتون برمیگرده، میتونید تمرین بکنید. اگر نخواستید هم پلنش رو انجام بدید بگید که بشینید و خونه خودتون رو توصیف بکنید. وسایل مفرد رو بگید There is a TV, there are 2 armchairs, for example there is a dining area, there is a kitchen. هر کدوم از چیزهایی که دوست داشتید رو میتونید بگید، یا هر کدوم از اتاقهایی که دوست داشتید رو میتونید بگید توصیف بکنید. Part 6 Writing. یه writing اینجا داریم. Page 114 Writing describing your home. Write a description of your house or apartment که به ویدیو کلیپش مراجعه میکنید. اون قسمت توضیح کافی رو براتون میدم. بعد از اون هم میتونید که به Song House of the Rising Sun که در سال 1964 تولید شده گوش بفرمایید. موفق باشید. به نام خدا. Unit 8 Part C A Night in a Haunted Hotel. A Night in a Haunted Hotel. Haunted رو در قسمت پایین توضیح بیشتر میدیم. شبی در هتل روح زده یا شبح زده یا هتلی که در اون روح سرگردان وجود داره. در قسمت گرامر ما there was و there were رو کار میکنیم. ادامه درس قبلی هست 8b که there is و there are رو کار کردیم. معادلش در گذشته میخوایم بگیم وجود داشت و یا وجود داشتند. در Vocab Prepositions place and movement حروف اضافه مکان و حرکت رو داریم و silent letters هم که بخش پرونانسیشنمون هست، حروفی که بی صدا هستن، حروفی که نوشته میشن اما تلفظ نمی کنیم اونها رو. در حباب were there any pictures on the wall؟ آیا هیچ عکسی روی دیوار وجود داشت؟ Yes there was a picture of a lady. بله عکس یک خانم وجود داشت اونجا. Part 1 Reading. Do you believe in ghosts؟ Do you believe in یعنی آیا اعتقاد دارید؟ Do you believe in ghosts؟ آیا به ghost اعتقاد دارید؟ Ghost و ghosts که جمعش هست، ghost به معنای روح، ghosts به معنای ارواح هست. ghost رو Oxford Dictionary Elementary اینطوری معنا میکنه The form of a dead person that a living person thinks they see. تصویری یا شکلی از یک فرد مرده که انسان‌هایی که زنده هستن فکر میکنن از اون شخص مرده میبینن. اون میشه گوست. حالا میشه یه شکل تصویر باشه، مثل شکل شبح باشه، نور سفید باشه یا هر چیز دیگه. اون رو میگیم گوست، روح هست که جمعش هم میشه گوستس. به این شکل هم نوشته میشه. Hش تلفظ نمیشه، دقت داشته باشید. و are there any buildings in your town or city that people think are haunted؟ و یا
ساختمونی توی شهرتون یعنی شهرکتون و یا شهرتون وجود داره که مردم فکر میکنن are haunted. The buildings are haunted یعنی اونجا این روحایی که گفتیم سرگردانن و حرکت میکنن. A haunted place رو میگیم if a place is haunted people think that there are ghosts there. There are ghosts there. اگر مکانی haunted باشه منظورمون این هستش که there are ghosts there. اونجا روح‌ها رفت و آمد میکنن. خب درس به نظر یک مقدار ترسناک هست اما هدف اصلی ما وجود داشتن، وجود نداشتن و غیره هست که میخوایم در این متن‌ها 2 یا 3 متنی که در پایین میاد باش کار بکنیم. بیشتر این درس هم ریدینگ هست. ما اینجا دیگه لیسنینگ نداریم تا اینکه به قسمت انتها میرسیم. خب پس معانی ghost رو کار کردیم و پرسیدیم do you believe in ghosts؟ میتونید پاسخ بدید yes I do. I believe in ghosts. They exist. اونها وجود دارن. exist E-X-I-S-T و یا No I don't believe in ghosts. من اعتقادی به ارواح ندارم. They don't exist. اونها وجود خارجی ندارن. و اینکه آیا ساختمانی وجود داره؟ Yes there are for example some buildings that people think are haunted و یا اینکه No there aren't any buildings that people think that they are haunted و غیره. میریم قسمت پایین part B. Read the text once and find out. متن رو یک بار بخونید. The text once. قبلا کار کردیم. Once, twice. گفتیم یک بار، 2 بار. Once یعنی یک بار. And find out یعنی پیدا کنید. مشخص کنید. Number 1. Who are the ghosts in the 2 hotels? روحایی که در این 2 هتل پایین میان. 2 تا هتل رو در پایین توصیف میکنیم. میگیم چه اتفاقاتی توش افتاده. روحها رو بگید. Who are the ghosts in the 2 hotels? And number 2, check the things that happen in the hotels. و اتفاقاتی هم که در این هتل میفته رو چک میزنید. 6 تا گزینه آورده. ببینید که کدومی که از این گزینه ها در این هتل ها اتفاق میفته. یه مروری میکنیم. People hear strange noises. مردم صداهای عجیب و غریبی میشنون. People see somebody. مردم کسی رو میبینن. Doors open and close. درها باز و بسته میشن. Lights go on and off. چراغ‌ها خاموش و روشن و خاموش میشن. Things fall on the floor. وسایل روی کف اتاق میافتن. People feel that somebody is watching them. مردم احساس میکنن که احساس میکنن که somebody is watching them. یکی داره نگاهشون میکنه، داره تماشاشون میکنه. و بعد اینکه look at the highlighted words in the text related to hotels and guess their meaning. به کلماتی که هایلایت شدن در متن نگاه بکنید و معانیشون رو هم حدس بزنید. و در انتها would you like to stay in one of these hotels? Why or why not? ببینیم این هتل ها چطوری هستن. ببینیم که دوست داریم در این هتل ها بمونیم. Yes or no. Would you like to stay in a haunted hotel? آیا در هتلی که در اون روح وجود داره دوست دارید اقامت کنید؟ There are many hotels in Britain that people say are haunted. If you are feeling brave, you can stay the night in one of these hotels. هتل های بسیاری در بریتانیا وجود داره که مردم میگن are haunted که اونجا روح وجود داره. اگر شما احساس میکنید که brave هستید، شجاع هستید، brave. If you feel you are brave, you can stay. میتونید اونجا یه شب رو در یکی از این هتل ها بمونید. Number 1 رو میگه England, Gosforth Hall Inn. این به معنای هتل کوچیک هست. double N هست. Inn. Gosforth Hall is a small hotel in Cumbria in the north of England, built in 1658. Gosforth Hall یک هتل کوچک در کامبریا در شمال انگلستان هست که در سال 1658 ساخته شد. این هتل 1658 در ساله. گفتیم حرف اضافه این رو برش میاریم. People say the hotel has the ghost of a Catholic priest. مردم میگن که این هتل روح یک کشیش کاتولیک رو داره. کاتولیک هست و priest به معنی کشیش هست. The ghost of a Catholic priest. He usually appears in room 11. اون معمولاً در اتاق شماره 11 appears پیدا میشه. Appear
disappear. قبلش اگر یک dis بذارید یعنی ناپدید شدن. appear disappear. به این صورت هم یاد بگیرید. پدید ناپدید، ظاهر شدن و مخفی شدن. There is a secret tunnel that goes from behind a fireplace in the hotel lounge to room 11. یک تونل مخفی وجود داره. There is a secret tunnel. تونل رو به این شکل میخونیم tunnel. double n هم هست. tunnel that goes که میره from behind the fireplace از پشت شومینه behind یعنی پشت. از پشت from behind the fireplace in the hotel lounge. hotel lounge همون جایی که لابی هست، قسمت استراحت هست. to room 11 از اون پشت میره تا اتاق 11. In the 17th century England, Catholic priests used the tunnel to hide from Protestant. در قرن 17 انگلستان کشیش‌های کاتولیک از این تونل استفاده می‌کردن تا خودشون رو از پروتستان‌ها که فرقه دیگه‌ای هست مخفی کنن. To hide مخفی کردن. To hide from Protestants پروتستان‌ها. The owner of the hotel, Rod Davis, says, I didn't believe in ghosts before I came here, but strange things happen in the hotel. One guest woke up in the middle of the night and saw a tall man standing next to his bed. He checked out the next morning. مالک هتل the owner یعنی مالک هتل راد دیویس میگه من قبل از اینکه به اینجا بیام به ارواح اعتقاد نداشتم. I didn't believe اعتقاد ندارم. I don't believe نداشتم. I didn't believe گذشته هست. Before I came here قبل از اینکه اینجا بیام. But strange things happen in the hotel. اما چیزهای عجیبی توی هتل اتفاق میفته. Strange عجیب. قبل از بات هم قبلا گفتیم یه دونه کاما میذاریم. یه کاما یه فاصله بعد بات رو شروع میکنیم. میگیم قسمت دوم یه چیز دیگه ای رو میخواد بگه. Strange things چیزهای عجیبی. Happen اتفاق میفته. In the hotel داخل هتل. One guest مهمان. Guest یک مهمان. Wake up بلند شد، بیدار شد. In the middle of the night در نیمه شب. And saw گذشته سی و یک مرد قد بلند رو دید که standing next to his bed که کنار تختش ایستاده. A tall man standing ایستاده. Next to یعنی کناره، در کناره. اینا preposition های place هستن، مکان هستن. Next to his bed. He checked out the next morning. چک این داریم و چک اوت در هتل. کار پذیرش رو انجام میدید، وارد هتل میشید، چک این انجام میدید چون وارد میشید. و چک اوت رو وقتی میکنید که دیگه تصفیه حساب میکنید و میرید. He checked out یعنی تصفیه حساب کرد و رفت. The next morning روز بعد، صبح روز بعدش. The next morning به این صورت میگیم. صبح بعدی میشه the next morning. Rod's wife says Rod's apostrophe s داره. Rod's wife یعنی همسر یا خانم راد میگه میگه One night a lot of books fell off a shelf in the lounge. And sometimes when I'm working, I feel that someone is watching me. But when I turn around, nobody is there. همسر راد میگه یه شب تعداد زیادی کتاب a lot of books fell off فال افتادن گذشتهش میشه fell off a shelf هم طبقه یا قفسه هست. از روی قفسه در قسمت لانچ یا قسمت سالن استراحت هتل ریخت پایین. fell off یعنی ریخت پایین، جدا شد از روی طبقه و ریخت پایین. And sometimes و بعضی وقتا کار کردیم sometimes رو، از قید تکرار هست. بعضی وقتا when I'm working وقتی دارم کار میکنم I am working present continuous I feel that someone is watching me احساس میکنم که یکی someone somebody میشه یک کسی
is watching me داره منو تماشا میکنه. is watching me object pronoun. But when I turn around میخوای بگیم وقتی برمیگردم. وقتی برمیگردم when I turn around. میخوای بگید که برگرد یعنی دور بزن ببینمت. turn around. turn around. توی فیلم ها دیدید میگید دستاشو ببره بالا اگر کسی رو دستگیر میکنه میگه hands up. دستا بالا. و چون روش به طرف شما نیست میگی turn around. دور بزن. پس turn around یعنی دور بزن. When I turn around وقتی من دور میزنم یا برمیگردم nobody is there. کسی اونجا نیست. nobody is there. نیست رو اینجا نداریم اما با nobody معناش رو آوردیم. دقت داشته باشید. مثل never هست. nobody is there. هیچی اونجا نیست. هیچ کس اونجا نیست. و میگه ghost hunters ask for room 11. ghost hunters شکارچیان روح هستن. کسانی که دنبال روح هستن میخوان اطلاعاتی در مورد اون کسب بکنن. ask for room 11 اتاق شماره 11 رو درخواست بکنید. آدرسش هم نوشته www.gosfordhallhotel.co.uk که پسوندان نشون میده که در بریتانیا هست. The next one is in Scotland. بعدیش در اسکاتلند هست. Camelongan Castle. Camelongan is a 15th century castle in a small village near Dumfries in southwest Scotland. کامالانگان یک قلعه قرن 15 هست. 15th century قرن. castle قلعه in a small village در یک روستای کوچک near در نزدیکی دامفریز که اسم مکان هست in southwest جنوب غربی اسکاتلند. اسکاتلند هم که میدونید در قسمت شمال انگلستان هست. The castle is haunted by the Green Lady. روح گرین لیدی که معروف هست اونجا در اون قلعه سرگردانه. The ghost of Lady Marion Caruthers. روح خانم ماریون کاروثرز که معروف شده به گرین لیدی. Lady Marion was unhappy because she was married to a man she did not love, and in 1570 she jumped from the castle walls and killed herself. لیدی ماریون ناراحت بود به خاطر اینکه she was married to a man با یک مردی ازدواج کرده بود she did not love که دوستش نداشت که خانم لیدی ماریون اون مرد رو دوست نداشت and in 1570 و در سال 1570 she jumped from the castle walls از روی دیوارهای قلعه میپره پایین and killed herself و خودش رو کشت herself خودش رو and killed herself خودش رو کشت. Many strange things happen in the hotel. Doors open and close and lights go on and off in empty rooms. چیزهای عجیب زیادی happen اتفاق میفته in the hotel در داخل هتل. درها باز و بسته میشه. چراغ‌ها روشن و خاموش میشه. The lights go on and off به این صورت میگیم. Go on and off روشن میشن خاموش میشن. In empty rooms empty خالی در اتاقهای خالی. An American couple once opened the door of their room and saw a young woman sitting on the bed. یک زوج آمریکایی couple رو گفتیم در درس گذشته. یک زوج آمریکایی یک بار once opened the door of their room در اتاقشون رو باز کردن و saw a young woman و یک خانم جوانی رو دیدن sitting on the bed که روی تخت نشسته بود. این خانم sitting on the bed بود. on the bed روی تخت نشسته بود. روح بالایی که گفتیم next to the bed standing بود. ایستاده بود. They left because they thought they were in the wrong room. اونها اون اتاق رو ترک کردن به خاطر اینکه فکر کردن they thought think thought گذشتهش they were in the wrong room در اتاق اشتباهی اومده بودن. In fact it was their room but when they came back the room was empty. In fact یاد بگیرید در حقیقت میخواید بگید در حقیقت in fact it was their room در حقیقت این اتاق اونها بود اما but نگارش رو هم ببینید
کاما یه فاصله but when they came back وقتی اونها برگشتن come back came back the room was empty اتاق خالی بود was empty ghost hunters ask for the Caruthers suite شکارچیای روح درخواست کنن سویت کاروثرز رو بهشون بدیم www.comealongon.com خب این متن رو خوندیم میریم قسمت بالا به سوالات پاسخ بدیم Who are the ghosts in the two hotels? گوست ها یا روح های این دو هتل کیا بودن؟ In the Gosforth Hall Inn یعنی اولیه the first one it is the ghost of a priest روح یک کشیش هست و در دومی the second one in Colemangon Castle it is the ghost of Lady Marion Caruthers روح Lady Marion Caruthers هست Number 2 check the things that happen in the hotels به جز قسمت A که people hear strange noises مردم صداهای عجیبی میشنون بقیه همه چک میخوره People see somebody مردم کسی رو میبینن Doors open and close درها باز و بسته میشن Lights go on and off چراغ‌ها روشن و خاموش میشن Things fall on the floor وسایل روی کف اتاق میفته People feel that somebody is watching them مردم احساس میکنن که یا آدم اونجا احساس میکنن که یکی داره تماشاشون میکنه نگاهشون میکنه کلماتی هم که در متن بود گفتیم چه کلماتی بودن معانیشون رو هم گفتیم و به این سوال هم میتونید پاسخ بدید Would you like to stay in one of these hotels? Why or why not? خودتون میتونید نظرتون رو بگید Page 65 Part 2 Vocabulary Prepositions Place and Movement واژگان حروف اضافه مکان و حرکت Look at the pictures of the ghosts from the hotel. Where is the woman sitting? Where is the man standing? به تصاویر ارواح در هتل نگاه بکنید. Where is the woman sitting? Where is the woman sitting? Where is the man standing? The woman is sitting on the bed. The woman is sitting on the bed. The man is standing next to the bed. Next to the bed. خانم روی تخت نشسته. آقا کنار تخت ایستاده. Next to کنار. On the روی. Part B page 162 Vocabulary Bank Prepositions Place and Movement. به ویدیو کلیپ Vocabulary Bank صفحه 162 مراجعه بفرمایید. پرپوزیشن های مکان و حرکتی رو اونجا با هم کار میکنیم ملاحظه که کردید برگردید بیایید به همین صفحه پرونانسیشن رو کار بکنیم Part 3 Pronunciation Silent Letters Silent letters Some English words have a silent letter بعضی از کلمات انگلیسی حروف بی صدا دارن For example in cupboard You don't pronounce the P در کلمه cupboard وقتی که تلفظش میکنیم میبینیم که ما silent letter داریم یعنی حرفی وجود داره که ما اون رو تلفظ نکردیم نخوندیم cupboard یا cupboard پی رو تلفظ نکردیم cupboard از این گونه کلمات زیاد داریم میتونیم در قسمت پایین بهشون اشاره کنیم Listen and cross out the silent letter in these words cross out یعنی روشون رو خط بکشید ضرب در بکشید cross out کنید به این شکل یا به این شکل ضرب در بکشید خب میخونیم با هم دیگه building چه صدایی چه حرفی اینجا صداش در نیامده صدای یو رو وقتی دقت میکنید ما اینجا نگفتیم building بویی نخوندیم گفتیم building پس حرف یو cross out میشه silent letter ما هست حرف بی صدای ما هست building the next one is castle شما صدای ت رو نمیشنوید ت رو cross out کنید the next one is could شما صدای ل رو نمیشنوید نمیگیم cooled ال رو cross out بکنید the next one is friend آی رو نمیشنوید free نمیخونیم این رو ghost hش رو نمیشنوید نمیگیم host یا ghost به این شکل نمیگیم H رو cross out میکنیم guest صدای U نداریم اینجا اینم silent letter هست half
L silent letter هست. حرف نمیخونیم این رو. Hour انگار که اصلا صدای H وجود نداره. Hour مثل ضمیر hour. H اینجا cross out میشه. silent letter ما H هست. Hour نمیخونیم. No کلماتی که KN هستن K در اول تلفظ نمیشه. KN به این صورت خونده میشه No I know you من شما رو میشناسم. No K silent letter هست. Listen بارها این کلمه رو شنیدید گفتیم listen نمیگیم listen. T تلفظ نمیشه. Talk صدای L تلفظ نمیشه. Talk اشتباه هست. What Hش تلفظ نمیشه. Write W تلفظ نمیشه. Write Wش تلفظ نمیشه. کلماتی که عرض کردم مثل KN میتونیم یه نمونه دیگه هم کلمه نی به معنای زانو هست که میدونید حتما KNEE در اجزای بدن خوندید. KNEE خونده میشه نی. کیش رو نمیخونیم. Right و یا اگر بخوایم بگیم اشتباه wrong WRONG اونم Wش تلفظ نمیشه. میتونید به دیکشنری هم مراجعه بکنید و ببینید که چطور اینها تلفظ میشن. Practice saying the words. گوش کنید و تمرین هم بکنید گفتن اینها رو. و اما part 4 listening. A newspaper, the Sunday Times, sent out one of its journalists, Stephen Bleach, to Gosforth Hall Inn. They asked him to spend the night in room 11. یه روزنامه به اسم Sunday Times یکی از خبرنگاراش رو به اسم استفن بلیچ به هتل گاسفورد هال این فرستاده و ازش خواستن که شب رو در اتاق شماره 11 اقامت کنه و یا سپری کنه. 424 Listen to part 1 of Stephen's night. Correct the information in these sentences. به فایل صوتی 424 or 424 گوش کنید و قسمت part 1 شو که شب استفن هست در هتل. اطلاعات زیر اشتباه تایپ شده. شما باید با گوش کردن به فایل صوتی این فایل ها رو این اطلاعات رو تصحیح کنید. correctشون بکنید. Number 1 He arrived at Gosforth Hall early in the evening. Early اوایل عصر یعنی اوایل ساعتهای شب رسیده. No He arrived late in the evening. دیر وقت رسید. آخرای شب رسید. Number 2 There were 4 other guests in the hotel. 4 نفر دیگه مهمان هم اونجا بودن در هتل. نه 4 is wrong. 3 other guests. 3 other guests. 3 مهمان دیگر هم در هتل بودن. There were. Number 3 He talked to one of the guests. اون با یکی از مهمان ها صحبت کرد. No He talked to the hotel manager. با مدیر هتل صحبت کرد. Number 4 The manager was a man. No the manager was a woman. Number 5 He went to his room at 11. ساعت 11 به اتاقش رفت. No he went to his room at 12. Number 6 Room 11 was on the first floor. اتاق شماره 11 در طبقه اول بود. No it was on the top floor. Top floor TOP در طبقه بالا بود. بالاترین طبقه بود. The room was very small. Number 6 The room was very small. اتاق خیلی کوچیک بود. No the room was very big. Number 8 There was a TV and a remote control. There was a TV but there wasn't a remote control. تلویزیون وجود داشت اما remote control و یا کنترل از راه دوری وجود نداشت. 9 There was a horror movie on. Horror movie فیلم ترسناک. There was a horror movie on TV. یه فیلم ترسناک در تلویزیون داشت پخش میشد. Horror movie که اشتباه هست. There wasn't a horror movie on TV. فیلم ترسناکی از تلویزیون پخش نمیشد. Number 10 He went to sleep at the end of the movie. اون در انتهای فیلم به رخت خواب رفت یا به خواب رفت که میگیم No he went to sleep before the end of the movie. قبل از پایان فیلم به خواب رفت و یا اینکه after half an hour بعد از نیم ساعت به خواب رفت.
تصویرم که گاسفورد هال این روم 11 هست که اگر دوست داشته باشید بخواید برید یه تصویری از اتاق شماره 11 هم داشته باشید. Part B 425. Do you think Stephen saw the ghost? فکر میکنید استفن روح رو دید؟ Listen to part 2 and find out. به قسمت دوم گوش کنید و ببینید که چطور شده. Listen again and answer the questions. دوباره گوش کنید و به سوالات هم پاسخ بدید. این کار رو بعد از گوش دادن این فایل صوتی انجام بدید. پاسخ The answer. Do you think Stephen saw the ghost? No, Stephen didn't see the ghost. Stephen ghost رو ندیده. خب قسمت های پایین رو انجام بدیم. Did he wake up during the night? Did he wake up during the night? در طول شب بلند شد، بیدار شد. If yes, what time? اگر جوابتون بله هست چه ساعتی؟ Yes, at 2 a.m. Yes, he woke up at 2 a.m. در ساعت 2 صبح بیدار شد یا نیمه شب بیدار شد. Number 2, did anything strange happen? If yes, what? چیز عجیبی اتفاق افتاد؟ اگر بله چه چیزی؟ Yes, the TV and light went off. تلویزیون و چراغ خاموش شد. Number 3, did he feel the ghost? آیا اون حضور گوست رو احساس کرد؟ روح رو احساس کرد؟ Did he feel؟ روح رو احساس کرد؟ Yes. 4, was he frightened؟ آیا اون ترسیده بود؟ اگر yes بله و very رو باید چک بزنیم. He was very frightened. خیلی ترسیده بود. Number 5, would he like to go back؟ اون دوست داره که دوباره برگرده به همون هتل. Why or why not? Yes, definitely. یه کلمه رو میگه اینجا من بگم خدمتون. Definitely یعنی قطعاً. D-E-F-I-N-I-T-E-L-Y. Definitely. قطعاً. و میگه I definitely felt something or somebody in the room. من قطعاً احساس کردم که چیزی اونجا هست و میگه definitely yes he wants to see the ghost. بله قطعاً میخواد چون میخواد بره روح رو ببینه. میریم قسمت 5 grammar. There was and there were. Complete the sentences from the listening with was, wasn't, were or weren't. Then listen and check. قسمت 426 رو گوش میکنید و این 4 جمله رو کامل کنید. Number 1. There weren't many other guests in the hotel. There weren't many other guests. مهمانای زیاد دیگه‌ای در هتل وجود نداشتند. Number 2. There were only 3. فقط 3 تا بودند. There were only 3. Number 3. There was an old TV on a table. There was an old TV. یه تلویزیون قدیمی روی یک میز وجود داشت. There wasn't a remote control. There wasn't a remote control. کنترل از راه دوری وجود نداشت. Part B, page 138, Grammar Bank, 8C. Learn more about there was, there were and practice it. که به ویدیو کلیپ گرامر مراجعه می‌فرمایید و در اونجا there was و there were رو کاملتر توضیح خواهیم داد. اما Part 6, Speaking Communication, The Ghost Room, A, page 104, B, page 109. Look at the pictures of another haunted hotel room for 1 minute. Try to remember what there was in the room. که برای انجام این قسمت کمیونیکیشن که سپیکینگ هست میریم به صفحه 104. راهنماییتون میکنم که چه کارهایی باید انجام بدیم. خب قسمت page 104 هستیم. 8C, The Ghost Room, Student A. Look at the picture for a minute. Try to remember what's in the room. کاری که باید انجام بدیم این هست. میخوایم حافظتون رو تست بکنید و اینکه there was و there were رو هم تمرین کرده باشید. به وسایل در داخل اتاق به دقت نگاه میکنید و بعد از اینکه نگاه کردید کتابتون رو میبندید و دوستتون از شما میپرسه was there a TV و شما باید بگید no there wasn't و میپرسه was there a double or a single bed. Was there a double or a single bed? تخت یه نفره بود یا 2 نفره بود. شما میگید there was a single bed. و was there a mirror? Where was it?
آینه وجود داشت. آینه کجا بود؟ میگید yes there was, it was on the table. اینها تست همهوشتون هست که ببینید که چه چیزهایی چه جاهایی قرار داشته و اینکه there was و there were رو تمرین بفرمایید. کار خاصی وجود نداره در اینجا. به این ترتیب درس 8 پارت C در اینجا به پایان میرسه. میریم که قسمت ریویو اند چک یونیت 7 و 8 رو داشته باشیم. موفق و مؤید باشید. خب نمونه از پروپوزیشن ها رو اینجا کار میکنیم. پروپوزیشن های مکان هست. این تصویر خیلی راحت تر نشون میده. توپ سبز رو میبینیم داخل جعبه، روی جعبه، زیر و غیره قرار گرفته. با هم کار میکنیم. The ball is in the box. In the box داخل جعبه هست. The ball is on the box. روی جعبه هست. The ball is under the box. Under زیر هست. Next to در کنار. Next to the ball is next to the box و یا the box is next to the ball. و اینجا توپ پشت جعبه قرار گرفته. The ball is behind the box. The ball is behind the box. اینجا بال در جلوی باکس قرار گرفته. The ball is in front of the box. In front of the box. و اما باکس کجا قرار میگیره؟ The box is behind the ball. خب حالا اینجا که in front رو یاد گرفتید اینجا میگید the box is in front of the ball. و اینجا بال بین دوتا باکس قرار گرفته. Between. The ball is between the boxes. بین باکس ها قرار گرفته. بین جعبه ها. خب اینها رو میتونید مرور کنید و تمرین کنید. In, on, under, next to, behind, in front of, between. خسته نباشید. به نام خدا. Unit 8 Grammar Bank. 8A Simple Past Regular and Irregular Verbs. افعال زمان گذشته رو میخوایم کار کنیم با قاعده و بی قاعده. در باکس سفید قسمت 1, 2, 3 فعل to be داریم، regular verbs رو داریم و irregular verbs افعال بی قاعده. فعل بی رو که بودن هست رو ببینیم. positive, negative question. در گذشته I was born in Japan. I was من در ژاپن به دنیا آمدم. این ساختار رو همیشه برای به دنیا آمدن به کار میبرید. میگید I was born, she was born, he was born, you were born. به این صورت استفاده میکنید. و they were late for class yesterday. اونها دیروز برای کلاس دیر کردن، تأخیر داشتن. They were late. جمله مثبت هست. I was, they were. اما negative. She wasn't at home last night. اون دیشب خونه نبود. Was, wasn't. مثل همیشه فعل to be بعدش not میاد و یعنی که مخفف میشه به این صورت منفی میشه. She wasn't. اون نبود. You weren't very nice to her. شما خیلی باش خوش رفتار نبودی با اون خانم. You weren't very nice to her. خیلی خوب باش رفتار نکردی. were not که contraction شده weren't. و question were you sick yesterday? آیا دیروز شما مریض بودی؟ Were you sick? و when was he born? اون کی به دنیا آمد؟ When was he born? اون کی به دنیا آمد؟ پس زمانی که خواستیم سوالی کنیم to be در گذشته رو مثل همیشه فعل to be رو اول میاریم بعد ضمیر انورتشون میکنیم، جابجاشون میکنیم. You were میشه were you. و وقتی WH داشته باشیم باز هم was رو یا were رو اول میاریم اما WH رو باز هم قبل از اونها باید بیاریم. When was he born? When were you born? شما کی به دنیا آمدید؟ قسمت 2 regular verbs. Positive or affirmative. I really liked the present. من واقعا از اون هدیه خوشم آمد. I really liked. اون هدیه رو دوست داشتم. Liked. She wanted to be a doctor. اون میخواست که یک دکتر بشه. She wanted to be a doctor. که یه دکتر بشه، یه پزشک بشه. Negative. She didn't enjoy the concert. اون از کنسرت لذت نبرد. Didn't enjoy. She enjoyed. لذت برد. She didn't enjoy. لذت نبرد. They didn't arrive until very late. اونا نرسیدن تا اینکه خیلی خیلی دیر وقت اومدن.
arrive گذشتهش arrived، برای منفی they didn't arrive. did برای همه به یه شکل هست، برای he و she و غیره نداره یا جمع نداره، همش یه شکل did میاریم در گذشته. و سوال فعل کمکی did رو در ابتدا میاریم. Did you watch the game last night؟ آیا دیشب مسابقه رو تماشا کردی؟ When did you finish the book؟ کی کتاب رو تمام کردی؟ WH داریم when اول میاد، بعد did میاد و بعد هم که مشخصه. و اما irregular verbs افعالی که بیقاعده هستن. Positive I went to Seoul last summer. من تابستان گذشته به سئول رفتم. I went to. I went. I go. من میرم. I went. من رفتم. She slept on the sofa. Slept. خوابید. Sleep. Slept. Slept نمیگیم. Slept. Slept on the sofa. روی مبل خوابید. منفی He didn't come home last night. اون دیشب خونه نیامد. Come. Didn't come. همون شکل اصلی فعل رو میاریم. They didn't hear the music. اونها موسیقی رو نشنیدن. They didn't hear. نشنیدن صدای آهنگ رو. و سوالی Did you speak to your sister yesterday؟ آیا دیروز با خواهرت صحبت کردی؟ Did you speak؟ did رو در ابتدا میاریم، بعد فاعلمون رو میاریم، بعد ضمیرمون رو میاریم، بعد فعلمون شکل اصلیش و ادامه. و اگر WH داشته باشیم در ابتدا WH، بعد فعل کمکی دیگه. Where did you have lunch؟ نهار رو کجا خوردی؟ The past of be is was or were. زمان گذشته فعل to be با was و were نشون داده میشه. was برای مفرد و were برای جمع. We add not to make negatives and invert the subject and verb to make questions. برای منفی کردن فعل to be در گذشته یا فرقی نداره در زمان حال ما not رو اضافه میکنیم. We add اضافه میکنیم to make negatives and invert یعنی جابجا میکنیم. The subject and verb فعل و سابجکتش رو با هم جابجا میکنیم. مثل You were sick. Were you sick؟ برمیگرده میاد اول. To make questions. و regular verbs add ed or d in the simple past positive. For example, like, liked, want, wanted. افعال با قاعده در انتهاشون ed یا d میگیرن در گذشته ساده. مثل like که گذشتهش میشه liked. چون ای داره یه دی اضافه کردیم فقط. و want ed میگیره به همین سادگی گذشته میشه. در جمله های مثبت به این صورت گفته میشه. Irregular verbs change their form in the simple past. For example, go, went, see, saw. افعال بیقاعده فرمشون در گذشته ساده تغییر میکنه. به عنوان مثال go دیگه go'd نمیشه، میشه went. این قانونه، وجود نداره go'd. see میشه saw. دیدن در گذشته میشه saw. و regular and irregular verbs except can. افعال با قاعده و بی قاعده بجز can. except یعنی بجز. exception استثناء. use استفاده میکنن. افعال با قاعده و بی قاعده بجز can از چی استفاده میکنن؟ از didn't plus base form to make negatives. از didn't به علاوه شکل اصلی فعل استفاده میکنن تا فعل منفی بدن. مثل I didn't like it. I like it. I didn't like it. من دوستش نداشتم. خوشم نیامد. She didn't see him. اون خانم اون آقا رو ندید. به چه صورتی هست؟ خب didn't در ابتدا اومده و بعدش base form like. دیگه وقتی گفتی didn't دیگه نمیگی didn't liked که جمله منفی ساختید. She didn't به علاوه see که فرم اصلی فعل هست. و did plus subject plus base form to make questions. میخواید سوالی بپرسید did رو در ابتدا میاری، بعد subject که فاعل هست، بعدم شکل اصلی فعل رو. مثل did you want to come؟ میخواستی بیای؟ Did you want to come؟ Where did she go؟ WH اول میاد و بعد did و بعد subject و بعدم فعلم شکل اصلیش. خب اینم که قوانینش بود. و اما can and could
The past of can is could. گذشته فعل can could هست. can't نداریم. We add not to make negatives. برای منفی کردن ما not رو بهش اضافه میکنیم. مثل I couldn't find my glasses که contraction I could not هست. I cannot یک سره نوشته میشه اما I could not جدا از هم نوشته میشه. I couldn't هم به این صورت نوشته میشه. نتونستم عینکم رو پیدا کنم. And reverse the subject and verb to make questions. وقتی هم که بخواید در گذشته can رو سوالی کنید به این صورت reverseش میکنید. Could you use your cell phone on the mountain? میتونستید از تلفنتون توی کوهستان استفاده بکنید. You could use میشه could you use. برش میگردونید میایید اول. I could go. Could I go؟ به این صورت. قسمت A رو به پایان رسوندیم. میریم قسمت بعد همین گرامر رو. 8B. There is, there are, some, any plus plural nouns. میخوایم وجود داشتن یا موجودیت رو بگیم. Singular, plural, مفرد، جمع. There is a garage. یه گاراژ وجود داره. هست. میخوایم بگیم گاراژی هست اینجا. Negative. There isn't a swimming pool. استخر شنایی وجود نداره یا نداریم. Question. Is there is میاد اول. Is there a bathroom downstairs? آیا طبقه پایین حمام دستشویی داره؟ Yes there is. بله هست. No there isn't. منفی. No there isn't. نه نیست. و اما جمع. There are some pictures on the wall. چند تا عکس روی دیوار هست. There are some pictures on the wall. چند تا عکس. مشخص نیست چند تا. There aren't any plants in the room. هیچ گلی داخل اتاق نیست. There aren't any. با منفی حالت جمع any رو آوردیم. و سوالی Are there any neighbors with children? آیا همسایه‌ای با بچه هم وجود دارن اینجا؟ Are there any neighbors؟ این اسم جمع هست. plants جمع بوده. سوالی و منفی باش any رو میاریم. Yes there are. No there aren't. به همین سادگی هم جواب کوتاه میدیم. There is or there are. We use there is or there are to say that somebody or something exists. وقتی میخوایم بگیم چیزی یا شخصی وجود داره، موجودیت داره، از there is or there are استفاده میکنیم. We use there is plus a singular noun and there are plus plural nouns. There is رو با اسم مفرد و there are رو با اسم جمع به کار میبریم. یعنی چطور؟ There is a book. There are some books. یک کتاب وجود داره، چند تا کتاب وجود داره. پس there is برای مفرد، there are برای جمع. There is often contracted to there is. There are is not usually contracted. There is رو کوتاه میکنیم و there's میگیم. There's a book. There's a car. اما there are دیگه contract نمی کنیم. When we talk about a list of things, we use there is if the first word in the list is singular or there are if the first word in the list is plural. میخواید چند تا چیز رو بگید توی اتاق مثلا وجود داره. یه فهرستی از اقلام رو میخواید بدید. اسم اولی که دارید میگید اگر جمع هست میگید there are و اگر اسم اولتون مفرد هست میگید there is. بقیهش مهم نیست جمع هستن یا مفرد هستن. مثال in my bedroom there is a bed. ببینید اسم اولی که توی لیست آوردیم مفرده ولی بعدیش جمعه. بعدیش دوباره مفرده اما هیچ اهمیتی نداره که بگیم there are چون اینجا two chairs داریم. نه اسم اول میگیم there is a bed, two chairs and a desk. و یا in the living room there are two armchairs and a sofa. اسم اول چون جمع هست باش there are رو میاریم. بقیهش دیگه agreement لازم نداره. There are two armchairs and a sofa. و اما a or and, some and any. We often use there is, there are with a or an, some and any. ما there is و there are رو با a و an و some و any به کار میبریم. قانون a که مشخص هست گفتیم there is a. There is a book. وقتی میخوای بگید یه چتر وجود داره میگید there is an umbrella. به همین سادگی. و اما some and any. Use some and any with plural nouns. اسامی جمع که داشته باشیم some و any رو باید باش بیاریم. some رو برای چه زمانی میاریم؟ زمانی که not an exact number. عدد دقیقی نداشته باشیم. نمیدونیم چند تا.
We don't know how many exactly. دقیقا نمیدونیم چند تا. و اینکه some رو we use some in positive sentences or affirmative sentences. some رو در جمله های مثبت به کار میبریم و any رو در جمله های منفی و question به کار میبریم. پس some در جمله های مثبت، any در جمله های منفی و سوالی حالت جمع. There is or it is. این نکته هم دقت داشته باشید. There is or it is. میخواید بگید چیزی وجود داره دیگه it is نمیگید. وجود داشتن رو با there is میگیم. Be careful. There is and it is are different. There is و it is متفاوت هستن. تفاوت دارن. There is a key on the table. یک کلید روی میز هست. وجود داره. It's the key to the kitchen. این کلید آشپزخونه هست. It's the key to the kitchen. این نشون میده که داریم تعریفشون میکنیم. میگیم چه کلیدی هست. اما موجودیت رو با there is نشون میدیم. اگر جمع باشه با there are. قسمت B تموم شد. میریم قسمت پایین C. 8C there was, there were. There is و there are رو گفتیم زمان حال هستن. افعال to be بودن. به همین شکل there was و there were معادلشون هست. وجود داره میشه وجود داشت. وجود دارند میشه وجود داشتن. There was, there were. Singular, plural. There was an old TV. یه تلویزیون قدیمی وجود داشت. منفی there wasn't a remote control. اونجا میگفتیم there isn't a remote control. به جای is was میاریم. remote control یا کنترل از راه دوری وجود نداشت. سوالی was there a ghost؟ روحی اونجا وجود داشت؟ پاسخ کوتاه yes there was. بله بود. no there wasn't. نه نبود. و plural there were only 3 guests. فقط 3 تا مهمان وجود داشت. there weren't any more people. هیچ کسی دیگه اونجا نبود. any more. و were there any windows؟ پنجره اونجا وجود داشت. خب اسامی جمع گفتیم که در حالت منفی و سوالی باشون any رو میاریم. در گذشته هم همینه. هیچ فرقی نداره. پاسخ yes there were. no there weren't. پاسخ کوتاه هست. بله وجود داشتن و no نه وجود نداشتن. There was or were is the past of there is or are. یعنی قوانینی که در بالا خوندیم برای این هم یکی هست. هیچ فرقی نداره. any رو برای جمع میاریم. a رو یا an رو برای مفرد میاریم و به همین شکل some و یا غیره رو برای مثبت میاریم. به همین شکل قوانین دیگه هم همینطور. خب خسته نباشید. یونیت 8 گرامر بانکش به پایان برسه. موفق باشید. به نام خدا. افعال بی‌قاعده رو در لیست صفحه 165 پیج 165 داریم. میخوایم مرورشون بکنیم، تلفظشون رو کار بکنیم و بگیم که به چه صورتی هستن، زمان حالشون، گذشتهشون و قسمت سوم پست پارتیسیپلشون. با فعل بی شروع میکنیم. به این ترتیب میخونیم. قسمت ستون اول present هست، حال هست، simple past و past participle صفت مفعولی یا قسمت سوم میگیم راحت تر هست. be was were been فعل بودن. be was were و been. فعل بودن فقط به این شکل هست که 2 قسمت داره در زمان گذشته به خاطر مفرد بودن و جمع بودن. فعل شدن become became become. شروع کردن begin began begun. شکستن break broke broken. آوردن bring brought brought. ساختن مثل ساختمان build built built. خریدن buy bought bought. توانستن can could که قسمت سوم نداره past participle، اما در آینده میگیم که برای استفاده از در زمان صرف افعال چطوری میتونیم قسمت سوم رو هم بیاریم. گرفتن catch caught caught. آمدن come came come. هزینه برداشتن cost cost cost. هر سه حالتش یکی هست. فعل do که انجام دادن هست do did done. نوشیدن drink
drank, drunk. فعل رانندگی کردن drive, drove, driven. خوردن eat, ate, eaten. افتادن fall, fell, fallen. احساس کردن feel, felt, felt. پیدا کردن find, found, found. پرواز fly, flew, flown. flew, flown. فراموش کردن forget, forgot, forgotten. گرفتن get, got, got. البته get میتونه معانی مختلفی داشته باشه. دادن give, gave, given. رفتن go, went, gone. و فعل داشتن یا خوردن have, had, had. شنیدن hear, heard, heard. فعل دانستن know, knew, known. ستون سمت راست ترک کردن leave, left, left. از دست دادن گم کردن lose, lost, lost. ساختن make, made, made. ملاقات کردن meet, met, met. پرداخت کردن pay, paid, paid. گذاشتن قرار دادن put, put, put. خواندن read, read, read. به یه شکل نوشته میشن اما دو حالت دومشون به صورت خونده میشه read, read, read. دویدن run, ran, run. فعل گفتن say, said, said. دیدن see, saw, seen. فرستادن send, sent, sent. آواز خواندن sing, sang, song. نشستن sit, sat, sat. خوابیدن sleep, slept, slept. صحبت کردن speak, spoke, spoken. صرف کردن پرداخت کردن spend, spent, spent. ایستادن stand, stood, stood. شنا کردن swim, swam, swam. درس دادن teach, taught, taught. گرفتن take, took, taken. گفتن tell, told, told. فکر کردن think, thought, thought. درک کردن فهمیدن understand, understood, understood. بیدار شدن wake, woke, woken. پوشیدن wear, wore, worn. برنده شدن win, won, won. نوشتن write, wrote, written. خب این افعال رو کار کردیم با هم. زمان حال و زمان گذشتهش برای شما الان مفید و مناسب هست. تمرین کنید. هر چند روز 3 تا 4 تا از این افعال رو تمرین بکنید، یاد بگیرید. قسمت سوم رو هم باهاش یاد بگیرید. بعدا متوجه خواهید شد که چه جاهایی کاربرد داره. فعلا هنوز به قسمت سومش نرسیدیم. گاهی وقتا استفاده میشه اما فعلا به اونها اشاره نمی کنیم. موفق باشید. به نام خدا. Vocabulary Bank Unit 8 Prepositions. حروف اضافه place and movement. مکان و حرکت. حروف اضافه رو میشناسید. امروز میخوایم در مورد حروف اضافه مکان بگیم. چیزی بالای چیزی هست، چیزی زیر چیزی دیگه قرار گرفته، کنارش هست، داخلش هست، در مجاورتش قرار گرفته و غیره. با هم صحبت کنیم. Match the words and pictures. تصاویر رو با کلماتی که اینجا داریم باید مچ بکنیم. در هر کدوم از این تصاویر ما یک گوست رو میبینیم که گوست رو توضیح دادیم در درس و باید بگیم نسبت به وسایل اتاق اونها کجا قرار گرفتن. In اولیش هست. نمبر 2 نشون میده the ghost is in. اگر این قسمت رو بگیم closet که کمد هست the ghost is in the closet. روح داخل closet هست، داخل کمد هست. In front of. In front of به همین صورت 3 قسمته نوشته میشه in front of و باید هر 3 قسمتش باشه تا بگیم چیزی جلوی چیزی قرار گرفته. The ghost is in front of the table.
رو جلوی میز قرار گرفته. اگر بخوایم بگیم ایستاده میگیم the ghost is standing in front of the table. in front of. و آن یعنی روی چیزی قرار گرفتن. تصویر پایین نمبر 9 هست. The ghost is sitting on the chair. تصویر شماره 9. The ghost is sitting on the chair. روی صندلی نشسته. و under به معنای زیر. under صورتش هم مشخص کرده. under زیر. The ghost is under the bed. روح زیر تخت هست. under the bed. under. For example, the cat is under the car. گربه زیر ماشین هست. پس on و under مخالف. on روی تخت و under زیر تخت. on the bed, under the bed. و number 1 behind. behind یعنی پشت سر. behind. The ghost is behind the sofa. روح پشت سوفا قرار گرفته. مبل قرار گرفته. و اما between تلفظش bit صدای کوتاه و دومی win. between اسمش هم روی win میاد. بین تصویر شماره 7 هست. number 7 در کتابتون ملاحظه بفرمایید. The ghost is between the windows. بین پنجره ها وایساده. The ghost is between the windows. روح وسط پنجره ها هست. بین دو تا پنجره هست. و across from number 8 هست. across from یعنی روبرو. در آدرس ها کار کردیم. The ghost is sitting across from the woman. روبروی خانومه نشسته. across from. و میتونیم بگیم face to face روبرو. face to face with someone. The ghost is sitting face to face with the woman. روبروی خانوم نشسته. و next to یعنی در کنار، در مجاورته. next to number 6 هست. کنار صندلی یا armchair وایساده. The ghost is standing ایستاده next to the armchair. در کنار armchair یا صندلی دسته‌دار وایساده. و over number 4 هست که mirror رو نشون میده و the ghost is over the mirror. The ghost is over the mirror. روح بالای آینه قرار گرفته. خب یه نکته هم بگم اینجا on و over. on یعنی اینکه چیزی روی چیزی دیگه ای تماس داره و روی اون نشسته یا قرار گرفته. یعنی وزنش روی اون هست. اما over یعنی چیزی بالای چیزی دیگه ای به صورت معلق هست. وصل به اون نیست. وزنش روی اون نیست. به جای این ghost میتونه الان یه picture اینجا باشه. The picture is over the mirror. به این صورت میتونیم بگیم. اما on باید تماس داشته باشه. For example, your cell phone is on the table. Your cell phone is on the laptop. خب میریم قسمت پایین. 421 listen and check که این کار رو انجام میدید. In pairs ask and answer about the pictures. به تصاویر نهتایی نگاه کنید و سوالاتی بپرسید و بگید Where is the ghost؟ نشون بدید. point to بکنید و بگید Where is the ghost in this picture؟ و دوستتون باید بگه It's under the bed. It's under the bed. It's in front of the table. It's over the mirror. It's next to the armchair. It's on the chair. It's across from the woman. Or it's between the windows. به این صورت جواب بدید. و اینکه به جای it ضمیر هست میتونید بگید the ghost is. و اما movement preposition های حرکتی. وقتی میخوایم به سمتی حرکت بکنیم هم از این preposition های که در پایین میاد باید استفاده بکنیم. match the words and pictures. From to یعنی از به. from to number 5 هست. The ghost is going from living room to room 11. داره از اینجا به اونجا میره. از به. From New York to London. از نیویورک به لندن. پس از و به رو به این صورت میگیم. و into استرسش هم قسمت اول. into داخل شدن به چیزی. number 6. into حرکت به جابجا شدن به سمت داخل چیزی رو میگیم. into. The ghost is going into the closet. داره میره داخل کلازت. کمد. و out of number 3 هست قسمت بالا. The ghost is coming داره میاد. is coming out of the closet. داره از کمد بیرون میاد. out of. و اما up و down که مخالف هم دیگه هستن. up به سمت بالا.
down به سمت پایین. The ghost is going up the stairs. داره میره به سمت بالا. The ghost is coming down the stairs. داره میاد به سمت پایین پله ها. بالای پله ها. Down the stairs به سمت پایین. Coming down, going up. و toward. Toward یعنی به طرفه. به سوی. به سمت. Is coming toward us. داره میاد به سمت ما. Is coming toward the camera. داره میاد به سمت دوربین. Toward. استرسش هم قسمت اول. Toward. و تلفظش هم که به این صورته. بریتیش هم بهش یه اس اضافه میکنن و میگن towards. خب این قسمت رو با هم کار کردیم. میریم قسمت 22 listen and check داریم. In pairs ask and answer about the pictures. خب سوالاتی رو هم داریم. Where is the ghost going? ghost داره کجا میره؟ روح داره کجا میره؟ It is going from the living room to room 11. از living room داره میره به سمت room 11. Where is the ghost going? She's going into the closet. Where is the ghost going? The ghost is going out of the closet or coming out of the closet. به این شکل میگید و بعد برمیگردید به پیج 65. خسته نباشید. به نام خدا. Unit 8 The House از Vocabulary Bank. این درس از 3 قسمت تشکیل شده. قسمت اولش rooms هست، اتاقها. قسمت دوم parts of a room که قسمت‌های یک اتاق هستن و نمبر 3 هم things in a room، اشیایی که در یک اتاق پیدا میشه. خب قسمت اول رو با هم حل میکنیم. Match the words and pictures from 1 to 9. تصاویر رو با اسامی که در این قسمت داریم با هم مچ میکنیم. A bathroom تلفظ bathroom، استرس روی bath که حمام دستشویی هست. نمبر 2 میشه. A bedroom اتاق خواب. نمبر 3. A dining room اتاق غذاخوری. نمبر 5. A garage و یا garage. نمبر 7 هست. نمبر 8. A hall که سالن هست. 4. A kitchen آشپزخونه. A living room اتاق نشیمن. نمبر 6. living room. و a study or an office هر دوشو میگن. هم میگن a study و یا an office که اتاق مطالعه یا کار هست. نمبر 1 میشه. و a yard که حیاط یا باغ کوچیک در جلوی منزل میشه. نمبر 9 هست. نمبر 2 parts of a room بخش های یک اتاق. اینا رو میاد با علامت های سبز میاد نشون میده. A balcony نمبر 11 هست. بالکن هست. تراس هست. A balcony 11. The ceiling نمبر 10 هست. سقف. The ceiling نمبر 10 سقف. The floor کف اتاق هست. نمبر 12. The floor کف. The stairs پلکان. 14. نمبر 14 the stairs هست. و the wall نمبر 13. نمبر 13 the wall به معنای دیوار. نمبر 3 things in a room اشیایی که در یک اتاق میتونید ببینید. Match the words and pictures 15 to 31 از شماره 15 تا 31. این وسایل رو با علائم گری با رنگ خاکستری میاد نشون میده در تصاویری که در کتابتون دارید. در طبقه بالا تاپ 4 شما آرمچر رو میبینید. صندلی که جای دست داره و میتونید دستاتون روش بذارید. آرمتون رو میتونید روش بذارید میشه آرمچر. نمبر 15 an armchair. و a bathtub 20. a bathtub 20 نمبر 20 bathtub هست. وان حمام هست. و a bed 21 تخت خواب هست. 21 و 22 a cupboard کابینت هست. کمد وسایل ظرف و غیره در آشپزخونه. cupboard number 22. a fireplace شومینه number 26 هست. fireplace استرسش هم رو قسمت fire هست. a lamp number 25. لمپ به چراغ آباژور و غیره میگیم. 18 a light هست. 18 light لامپ بالا رو میگیم light. و نمبر 30 a mirror آینه هست. نمبر 30. a plant 31 گیاه یا گل هست.
plant. گل رو plant هم بهش میگیم. Number 24 a refrigerator و یا a fridge 24 هست. Number 24 a refrigerator و یا a fridge هر دوتاش درست هست. fridge ساده تر هست. اخیراً هم که دیگه این روزها fridge میگن راحت تر هم هست. یخچال. 27 a rug قالیچه میشه rug. یه قالیه کوچیک هست rug. Number 19 a shelf shelf قفسه. جمعش هم میشه shelves. به این صورت نوشته میشه که در کتاب آورده 19 shelves. و number 17 a sofa و یا a couch. a sofa و یا a couch که مبل هست. و number 23 a stove که اجاق خوراکپزی هست. a stove اجاق خوراکپزی. و 16 a toilet تویلت رو نشون میده. شماره 16 toilet دستگاه توالت هست. و 29 a washing machine a washing machine استرس ها رو نگاه کنید. washing machine به این صورت هم گفته میشه. دستگاه ماشین لباسشویی هست. خب کاری که انجام میدیم در اینجا Part B Listen and check هست. میتونید گوش کنید و چک بکنید. Cover the words and look at the pictures. Test yourself or a partner. میتونید دوستتون رو چک کنید یا خودتون رو چک کنید. از قسمت بالا شروع کنید. تصاویر رو بگید و ببینید که چه چیزهایی رو مشکل دارید. تمرین کنید حتما. و اما heat and central air conditioning که در درس گفتیم heat is a system that makes a house warm usually using an oil, gas or electric furnace. خب هیت یه دستگاهی هست، سامانه‌ای هست که خونه رو گرم میکنه که معمولاً با استفاده از یک کوره الکتریکی، گازی و یا نفتی. حالا یکی از این سوخت‌ها میتونه باشه. Central air conditioning is a system that makes a house cool. air conditioning رو توضیح هم دادیم در درس‌های گذشته هم توضیح دادیم. گفتیم که دستگاه تهویه مطبوع است. به کولر هم گفته میشه. پس دستگاه خنک کننده مرکزی سیستمی هست که خونه رو خنک میکنه، مثل چیلر و دستگاه های دیگه که انواع اسمای تجاری دارن. خب این قسمت Vocabulary Bank مربوط به یونیت 8 به پایان میرسه. میتونید برگردید به پیج 62. به نام خدا. یونیت 8 Part B Writing from page 63 از صفحه 63 قسمت Writing رو داریم که میایم به صفحه 114 114 Writing رو با هم انجام بدیم. Describing your home توصیف خونه خودتون. Read the website and the description of an apartment in Hermosa Beach, California. Would you like to stay there? وبسایتی که در قسمت مجاور اومده رو بخونید که توصیفی از یک آپارتمان در هرموسا بیچ هست در کالیفرنیا. شما دوست دارید اونجا اقامت داشته باشید؟ Number the information in order it comes in the description. اطلاعاتی که در قسمت پایین میاد رو به ترتیب شماره گذاری بکنید. به ترتیبی که در قسمت توصیف این آپارتمان میاد. میریم با هم هاوس سواب رو بخونیم. وبسایت رو هاوس سواب سواب رو به انگلیسی اول توضیح میدیم، بعد معنای فارسیش رو میگیم. سواب یعنی to change one thing for another thing. معنایی که در Oxford Elementary Learning Dictionary اومده برای سطح شما to change one thing for another thing و یا to give one thing and to get another thing for it. یعنی تبادل، یه چیزی بدی و یه چیزی رو بگیری در ازای اون. swap تبادل کردن. این رو در بحث‌های سیاسی هم داریم که swap کردن. یه مثال هم میزنیم در کلاستون میتونید استفاده بکنید. Do you want to swap chairs with me? To swap chairs یعنی صندلی ها رو عوض کردن. میخواید صندلی تو با من عوض کنید. For example, you want to sit by the window. میخواید کنار پنجره بشینید. به دوستتون که کنار پنجره نشسته بهش میگید Do you want or would you like to swap chairs with me? میخواید جاهامون رو عوض کنیم؟ من جای خودم رو بدم و شما جای خودتو به من بدی. خب این شد هاوس سواب. هاوس سواب چی هست؟ شما میتونید با دادن مشخصات خودتون و گرفتن مشخصات خونه دیگران تعطیلاتتون رو با همدیگه سواب بکنید. شما برید فرضاً برید تو خونه اونها که لب دریا هست و اونها که لب دریا زندگی میکنن میان خونه شما توی ماونتن زندگی میکنن تعطیلاتشون رو. Do you want a cheap vacation?
آیا تعطیلات ارزونی میخواید یا دنبال تعطیلات ارزونی میگردید؟ Write a description of your house or apartment and say where you want to go. توصیفی از خونه یا آپارتمان خودتون بنویسید و بگید که کجا میخواید برید. Post a description on our website and find someone to swap homes with. اطلاعاتتون رو، توصیفی که از خونتون کردید رو روی سایت ما، وبسایت ما پست بکنید و کسی رو که میخواید خونتون رو باش سواپ بکنید، تبادل کنید رو پیدا میکنید. My home, apartment near the beach. خانه من، آپارتمانی در نزدیکی ساحل. My apartment is on a quiet street in Hermosa Beach, California. آپارتمان من در یک خیابان آرام یا ساکت در هرموسا بیچ کالیفرنیا هست. It's on the second floor. در طبقه دوم قرار گرفته. It has 2 bedrooms, 2 bathrooms, a living room, a study and a kitchen. 2 تا اتاق خواب داره، 2 تا حمام دستشویی داره و یه دونه لیوینگ روم داره که اتاق نشیمن هست، یه اتاق مطالعه یا کار و یک آشپزخانه. The kitchen is small but it has a stove, a refrigerator and a dishwasher. آشپزخونه کوچیکه اما یک اجاق خوراکپزی داره، یک یخچال داره a refrigerator و یک dishwasher داره که ماشین ظرفشویی هست. There is a sofa bed in the study so you can use it as an extra bedroom. یه سوفا بد هم در اتاق مطالعه میگه وجود داره. سوفا بد سوفایی هست که تبدیل به بد میشه، مبلی که تبدیل به تخت میشه. So you can use it. بنابراین شما میتونید از این استفاده بکنید as an extra bedroom، به عنوان یک اتاق خواب اضافه. یعنی از اتاق استادی به عنوان یک اتاق اضافه استفاده بکنید. So you can use it. بنابراین میتونید استفاده بکنید as an extra bedroom، به عنوان. The bedrooms have a great view of the beach and the Pacific Ocean. اتاق خواب‌ها منظره بسیار عالی از ساحل و Pacific Ocean دارن. گفتیم قبلا اقیانوس آرام. The apartment doesn't have a yard but it has a community swimming pool. این آپارتمان حیاط نداره اما یک استخر شنای مشترک داره. A community swimming pool. Swimming pool استخر شنا هست. Community مشترک و عمومیه. It's a 5-minute walk from stores, restaurants and a bus stop. از خونه تا فروشگاه ها، رستوران ها و یه ایستگاه اتوبوس 5 دقیقه پیاده راه هست. It's a 5-minute walk. It's also about a 30-minute car ride from downtown Los Angeles. همچنین از مرکز شهر لس آنجلس تا خونه تقریباً 30 دقیقه با ماشین راهه. A 30-minute car ride. خب خونه رو توصیف کردیم و جایی که قسمت روبرو هم نوشته where I want to go، جایی که میخواد بره هم اینجا هست. where I want to go، جایی که من میخوام برم. یعنی خونمو توصیف کردم در اینجا و دنبال یه خونه اینجا میگردم. نیویورک سیتی، بوئنوس آیرس و یا فوکت. به این شهرها میخواد بره. خب اطلاعاتی که داده شده رو به ترتیب در اینجا میایم میگیم. Number 1 where it is، جایی که هست. Where it is چون سوالی نیست، ممکنه این ساختار براتون عجیب باشه. Where is it داریم، where it is چی هست. Where it is یعنی جایی که هست. Number 1 در به ترتیب آورده، گفته که در هرموسا بیچ کالیفرنیا هست. و Number 2 what floor the apartment is on، آپارتمان رو کدوم طبقه هست. و Number 3 what rooms there are، چه اتاقهایی داره. و Number 4 details about some of the rooms، جزئیاتی در مورد بعضی از اتاقها. و Number 5 what you can see from the apartment، آنچه که میتونید از ساختمان یا آپارتمان ببینید. Number 6 what services there are nearby، چه خدماتی، چه چیزهایی تو اون نزدیکی ها هست. There are nearby یعنی تو اون نزدیکی. و Number 7 how far it is from Los Angeles، فاصلش از لس آنجلس چقدره، از شهر لس آنجلس چقدر فاصله داره. Part C look at the information about so. در مورد so میخوایم توضیح بدیم. There is a sofa bed in the study.
So you can use it as an extra bedroom. در متن توضیح دادیم so یعنی بنابراین. یه چیزی رو گفتید میخواید حالا ریزالتش رو بگید. نتیجه‌ای میخواید بهش بدید. یه چیزی هست بنابراین شما میتونید این کار رو بکنید. با so میگید این رو. We can use so to express a result or consequence, for example. برای بیان نتیجه result و یا پیامد آنچه که به دنبالش میاد ما از so میتونیم استفاده کنیم. مثال میزنیم I was very tired. خیلی خسته بودم. So I went to bed early. بنابراین زود به رخت خواب رفتم. I was very tired. یه کاما میذارید. So I went to bed early. بنابراین در نتیجه خسته بودن این چیزی که پیامدش بود این بود که من رفتم زود بخوابم. My office is near my house, so I walk to work. دفتر کارم یا محل کارم نزدیک خونمه. بنابراین پیاده میرم سر کار. So بنابراین so I walk to work. خب این از توضیح so. D. You are going to write a description of your house or apartment for the website. First, make notes on the topics in B. خب شما قراره که توی این تمرین رایتینگی که داریم توصیفی از خونتون یا آپارتمانتون برای وبسایت بنویسید. اول کاری که میکنید یادداشت کنید موضوعاتی که باید انجام بدید. تو اون ردیف بالا هست 7 موضوعی که گفتیم. Now write your description. حالا توصیفتون رو بنویسید. Choose which of your ideas you want to use. انتخاب کنید ببینید چه چیزهایی رو میخواید یادداشت بکنید. Don't forget to say where you would like to go. اون جایی رو هم که میخواید برید هم یادتون نره. کجا میخواید برید؟ خونتون رو با کی میخواید عوض کنید، مبادله کنید، سواب کنید. F. Check your description for mistakes. چک کنید ببینید که اشتباه نداشته باشه. Show it to other students. به دانش آموزای دیگه هم نشون بدید. Whose house or apartment would you like to stay in? دلتون میخواد تو خونه کی برید بمونید. خب از موضوعاتی که در قسمت بالا اومده استفاده میکنید. لوکیشنش رو میگید where it is هست و اینکه what floor the apartment is on و کجا قرار گرفته. What rooms there are, what services there are nearby. از اینها استفاده میکنید. یه توصیف یا descriptionی از خونتون میاد مینویسید. هدف اصلی ما توصیف خونتون، محلش، فاصلش با مرکز شهر، با خدماتی که وجود داره و امکانات خاصی که در اون وجود داره هست. یه تمرینه. میتونید از خودتون چیزهایی اضافه کنید. موفق باشید. به نام خدا. 7 and 8 Review and check. مروری بر درس‌های 7 و 8 داریم. مثل همیشه با عناوین گرامر، vocab, pronunciation, reading, listening و ویدیو کلیپ هست که این کار رو با هم انجام میدیم. ببینیم که چقدر به درس 7 و 8 مسلط شدیم. با گرامر شروع میکنیم. Circle A, B or C. 3 تا گزینه داریم. Number 1 Marilyn Monroe, an actress. Marilyn Monroe an actress یک هنرپیشه زن. کدومی که از افعال زیر was, were و are. were و are که هر دو جمع هستن نمیشه. باید فعل مفرد داشته باشیم برای Marilyn Monroe چون سوم شخص هست. was an actress یک هنرپیشه بود. و فعل is که نداریم اینجا. اگر is داشتیم Marilyn Monroe اگر زنده باشه میگیم is an actress. was برای گذشته. Number 2 where Shakespeare born. Shakespeare born. گفتیم میخوایم بگیم که کسی به دنیا آمد، من به دنیا آمدم، سوالی کنیم و به هر صورت منفیش هم بخواه بکنیم باید از فعل was استفاده بکنیم. از فعل to be was مگر اینکه جمع باشه. چند نفر بخوایم بگیم به دنیا آمدن اون وقت از فعل were استفاده میکنیم و فعل born. به این ترتیب اینجا وقتی میخوایم بپرسیم که شکسپیر کجا به دنیا آمد از ساختار Where was Shakespeare born استفاده میکنیم. Where was Shakespeare born. کی به دنیا آمد. When was Shakespeare born. Where نمیشه. is هم نمیشه. چرا؟ چون شکسپیر یه نفر هست. Where was Shakespeare born نمیتونیم بگیم مگر اینکه شکسپیر and و حالا کسی دیگه ای. Where is Shakespeare born هم که زمان حال هست. به دنیا آمدن زمان گذشته رخ داده. خب Number 3 The ticket's expensive.
بلیط ها گرون بود، بودند و فعل did رو آورده. فعل did که اینجا مردود هست چون بعد از did ما اینجا هیچ فعل دیگه ای نداریم و میخوایم بگیم که آیا بلیط ها گرون بودند؟ tickets was که نمیشه چون برای مفرده. were the tickets expensive. were the tickets expensive؟ آیا بلیط ها گرون بودند؟ were the tickets expensive؟ آیا بلیط ها گرون بودند؟ اگر یه بلیط بود was the ticket expensive؟ آیا بلیط گرون بود؟ و number 4 I good movie on TV last night. فیلم خوبی رو شب گذشته توی تلویزیون. I watches که رد هست به خاطر اینکه watches حال ساده رو برای سوم شخص نشون میده. He watches اون تماشا میکنه. I watch من تماشا میکنم. present simple هست اما زمانمون شب گذشته است پس باید فعلمون هم گذشته باشه. I watched a good movie on TV last night. من دیشب یه فیلم خوبی تو تلویزیون تماشا کردم. watched ایدی میگیره در انتها صدای ت میده. watched. number 5 they at Stamford Bridge Stadium. اونها در استادیوم استنفورد بریج. they didn't arrived. they don't arrived. they didn't arrive که کاملا اشتباه هست چون وقتی که did داریم دیگه فعلمون ایدی نمیگیره. they don't arrive که همچین ساختاری اصلا نداریم. don't با فعل گذشته و didn't arrive یک ساختار صحیح هست. اونها نرسیدند. اونها به استنفورد بریج استادیوم نرسیدند. didn't arrive. اونها نرسیدن. بعد از did فعل به صورت شکل اصلیش میاد. number 6 you see the soccer match last night. مسابقه فوتبال رو دیشب بخوام بگیم دیدی باید فعل رو به صورت گذشته سوال کنیم. you see did you see the soccer match. آیا مسابقه فوتبال رو دیدی؟ زمانش که last night پس did درسته. do you see یعنی آیا میبینی؟ ولی چون اینجا last night داریم نمیتونیم بگیم و was you see که کلا اشتباه هست همچین ساختاری نداریم. number 7 we to Cusco 3 years ago. ما 3 سال پیش به کوسکو go where went رفتیم. we were to اشتباه هست. we go هم که زمان حال هست. 8 when in Los Angeles. کی در لس آنجلس. you live did you live. میخوایم بپرسیم کی در لس آنجلس زندگی میکردی یا کردی. when you live که به زمان گذشته اشاره نمیکنه. when did you lived did و lived رو با هم آورده اشتباه هست و when did you live گزینه صحیح ما هست. کی در لس آنجلس زندگی میکردی. number 9 are you at the party last night. من شما رو در مهمانی شب گذشته saw میخوایم بگیم دیدم یا ندیدم. didn't چون همه منفی هستن پس میخوایم بگیم شما رو شب گذشته در مهمانی ندیدم. I didn't saw you. آیا درست هست؟ خیر فرقی با did you live نداره چون وقتی که did آوردیم دیگه فعل رو به صورت گذشته نمیاریم. بعد از did فعل باید به صورت شکل اصلیش بیاد پس این گزینه رده. didn't see گزینه صحیح ما هست. I didn't see you من شما رو ندیدم. I don't saw you که کلا اشتباه هست. فعل کمکی do رو با فعل گذشته آورده که کلا اشتباه هست. number 10 what time home. did you get home. you did get home. you got home. میخوام بپرسیم که چه زمانی به خونه رسیدی چون get home گفتیم رسیدن به خونه میشه. what time did you get home. چه زمانی به خونه رسیدی. بعد از what time WH ها گفتیم که فعل کمکی did رو میاریم بعد سابجکتمون و بعد فعلمون. what time did you get. what time did you eat. what time did you arrive. به این صورت و بقیه هم که اشتباه هست چون did داخلشون نداره و اگر این هم did رو داره شکلش اشتباه هست. بعد از WH باید
فعل کمکی did رو بیاریم در گذشته. 11. A big table in the living room. یک میز بزرگ داخل اتاق نشیمن. میخوایم بگیم یه میز بزرگ داخل اتاق نشیمن وجود داره. There are که اشتباه هست چون there are برای جمعه. There is a big table in the living room. یه میز بزرگ داخل اتاق نشیمن هست. There is وجود داره. It is هم که اشتباه هست. It is موجودیت رو نشون نمیده. و number 12. How many bedrooms? How many bedrooms are there? Are there. میخوایم بپرسیم چند تا اتاق خواب هست؟ چند تا اتاق خواب موجود هست؟ به این صورت میپرسیم. There are رو invert میکنیم، جابجا میکنیم. How many bedrooms are there? How many bedrooms are there? There are که اشتباه هست چون یک جمله مثبته. Are they هم اشتباه هست. Number 13. There aren't pictures on the wall. There aren't any, some, a. با a میگیم there aren't a امکان پذیر نیست چون are جمع هست و a برای تعریف یک شی هست. پس گزینه C اشتباه هست. There aren't some. گفتیم some رو با جمله منفی نمیاریم. some برای جمله مثبته. There are some pictures درسته اما there aren't some pictures اشتباه هست. و اما any رو گفتیم با جمله سوالی برای جمع و برای جمله منفی حالت جمع میاریم. مثال There aren't any pictures. هیچ عکسی روی دیوار نیست. به این صورت معنا میکنیم اما دقت داشته باشید که any رو اینجا با اسم جمع آوردیم. Pictures. سوالیش میکنیم Are there any pictures؟ پس any برای جمله های منفی و سوالی حالت جمع. اگر مفرد باشه There is a picture. و اگر نباشه منفی باشه There isn't a picture. و سوالی باشه Is there a picture? Number 14. Only 3 guests in the dining room. فقط 3 مهمان در اتاق غذاخوری. There was, there were, there is. There was و there is که داره به یک اسم اشاره میکنه. اسم مفرد singular هست. وقتی میگیم 3 مهمان پس there was و there is اشتباه هست. بنابراین گزینه صحیح ما there were هست. 3 مهمان داخل اتاق غذاخوری بودن. There were. فقط 3 نفر بودن. There were. How many people in the hotel? How many people were there? چند نفر در هتل بودن. How many people were there? There were که جمله مثبته. Was there برای how many people نمیاد چون حالت جمعه و were there. گزینه آخر صحیح هست. Vocabulary. A. Complete the professions with ER, OR, IST or IAN. مشاغل رو یا حرفه ها رو با این حروف کامل کنید. Act, actor با OR میاد. Art, artist, IST. Paint, painter, ER. Music, musician با IAN. و 5. Scientist, scientist با IST. هنرپیشه، هنرمند، نقاش، موسیقیدان یا نوازنده و دانشمند. Part B. Complete the phrases with have, go or get. خب عبارتهای زیر رو با افعال have, go و get پر میکنیم. این افعال رو ما در vocab خوندیم و گفتیم گذشتهشون رو هم میتونیم استفاده بکنیم. یعنی به جای have بتونیم بگیم had، به جای go بگیم went و به جای get بگیم got. اما ما به شکل حال اینها رو کامل میکنیم. Number 1. A good time. گفتیم have a good time. خوش گذروندن، اوقات خوشی داشتن. I have a good time. من بهم خوش میگذره، اوقات خوبی دارم. یا برای کسی آرزو میکنید داره میره به سفر میگید have a good time. خوش بگذره. Number 2. An email. ایمیل استرسش هم قسمت اول. An email. ایمیلی دریافت کردن. Get an email. ایمیل ریسیو کردن، دریافت کردن.
get an email. Number 3, away for the weekend. Away for the weekend. Go away for the weekend و یا get away for the weekend هر دو صحیح هست. برای تعطیلات به سفر رفتن. Go away و یا get away for the weekend. برای تعطیلات به سفر رفتن. Number 2, get a taxi. Get a taxi. گزینه‌های دیگه هم ممکنه بشه. Take a taxi, call a taxi. اما اینجا چون ما از این سه تا افعال باید از این سه تا فعل باید انتخاب بکنیم، ما فعل get رو انتخاب میکنیم. Get a taxi، تاکسی گرفتن. Number 5, a sandwich. یه ساندویچ خوردن و یا گرفتن. Have a sandwich. Have a sandwich یعنی یه ساندویچ خوردن و یا اینکه get a sandwich یه ساندویچ گرفتن. Get a sandwich بازم میتونه معنای خوردن رو هم بده. خب اگر بخوایم اینها رو گذشته کنیم هم که گفتیم میتونیم بگیم had a good time. I had a good time. بی قاعده هم هست. من بهم خوش گذشت. I got an email. یه ایمیل دریافت کردم. I got away و یا I went away for the weekend. برای تعطیلات رفتم سفر. Got a taxi. تاکسی گرفتم. Had a sandwich. I got a sandwich. یه ساندویچ خوردم. یه ساندویچ گرفتم. میریم قسمت C. Complete the sentences with back, by, in, out or to. خب preposition ها هست. اینها رو کار کردیم. ببینیم number 1. I went out with my friends on Saturday night. شب شنبه با دوستام رفتم بیرون. I went out. بیرون رفتن. Number 2. They went home by car. They went home by car. اونا با ماشین رفتن خونه. Number 3. What time did you get to the restaurant? چه زمانی به رستوران رسیدی؟ چه ساعتی به رستوران رسیدی؟ What time did you get to the restaurant? رسیدن به. Number 4. I was born in 1982. من در سال 1982 به دنیا آمدم. در سال in 1945 in 1945 در سال 2008 in 2008 I was born in. After lunch, number 5, after lunch I went back to work. I went back to work. بعد از نهار برگشتم سر کارم. یعنی داشتم کار میکردم، اومدم نهار خوردم and then I went back to work. و سپس برگشتم به سر کارم. Part D. Label the pictures. اسامی تصاویر رو بگیم. Number 1 is a sofa. A sofa. یه مبل هست. Number 2 is a bed. یه تخته. Is a bed. میتونید بگید is a double bed. یه تخت 2 نفره است. Number 3 is an armchair. Armchair. یه سر نوشته میشه. با حرف تعریف an هم میاد چون armchair با a شروع میشه. و number 4 is a stove. Stove. S-T-O-V-E. اجاق خوراکپزی هست. Stove. Number 5 is a rug. Rug. قالیچه میشه. Part E. Write the prepositions. حروف اضافه رو بنویسید. حروف اضافه مکانی رو کار کردیم. میخوایم بگیم چه چیزی کجا قرار گرفته و حروف اضافه movement یا حرکتی جهت رو هم میخوایم نشون بدیم. توپ رو میگیم کجا قرار گرفته. The ball is behind the cube. میخوایم بگیم پشتش قرار گرفته. میگیم behind. Behind. یا cube نگیم بگیم box. The ball is behind the box. Number 2 is next to. Next to جدا از هم نوشته میشه. The ball is next to the box. و یا the box is next to the ball. کنار این قرار گرفته. کنار دوستتون نشستید میگید I am sitting next to my friend. من کنار دوستم نشستم و دوستم هم کنار من نشسته. And my friend is sitting next to me. خب و اما movement به سمت بالا داریم. جهت up. Up. اگر این تپه باشه hill H-I-L-L up the hill به سمت بالای تپه
و number 4 down the hill. حالا ماشین داره میره بالا. The car is going up the hill. اینجا the car is going down the hill. داره از تپه میره به سمت پایین. Down, up. و here you see the ball is on the box. توپ بالای جعبه هست. On the box. و برای باکس هم میتونید بگید the box is under the ball and the ball is on the box. Pronunciation. Circle the word with a different sound. کلمه‌ای که صدای متفاوت داره رو دورش رو خط میکشیم. Number 1 میخوایم بگیم اونی که صدای اید داره. Wanted, waited, lived, ended. این سه تا صدای ای رو میدن. اید رو میدن. Wanted, waited, ended. اما lived. Circle lived. صدای د میده. تصویر اره رو داره نشون میده. saw, walked, thought, could. saw, walked, thought, could صدای متفاوت هست. different sound هست. Number 3 egg, heard, met, said, left. صدای her صدای داره تو خودش. بقیه صدای دارن. met, said, left. Number 4 صدای مثل there, where, stairs. اما کلمه اولمون the first word is near. صدای ear داره مثل گوش. ear. near رو circle میکنید. near, there, where, stairs. اما صدای مثل house, hall, heat, behind. اینا همه صدای دارن. hall, heat, behind. و این کلمه hour. silent letter هست اینجا. hش تلفظ نمیشه. صدای hour رو میشنویم. مثل ضمیر our مال ما. بریم قسمت B. underline the stressed syllable. سیلابلی که استرس داره رو زیرش رو خط بکشیم. musician. number 1 musician. قسمت وسط second syllable. سیلابل دوم second syllable. go. number 2 go. number 3 yesterday. تکیه روی yes هست. go هم که روی قسمت دوم بود. go. number 4 between. کدوم رو بلندتر میشنوید؟ win. استرس روی win هست. قسمت دوم the second syllable. number 5 fireplace. قسمت اول the first syllable is stressed. And now can you understand this text? آیا این متن رو ببینید متوجه میشید؟ چقدر از متن متوجه میشید؟ خودتون این متن رو زحمت بکشید بخونید و بعد بیایید سراغ حل تمرین. حتما این متن رو بخونید، لغتاشو خودتون در بیارید که بتونید تمرین کنید و لغت در آوردن، تلفظ کردن و غیره رو هم خودتون بتونید انجام بدید. خب قبل از اینکه بخوایم true false رو در بیاریم میریم متن رو میخونیم و ببینیم که متن موضوعش چی هست. The man who wrote Sherlock Holmes. مردی که داستان شرلوک هولمز رو نوشته. و اما متن. Arthur Conan Doyle was born in Edinburgh on May 22nd, 1859. آرتور کانان دایل در ادینبورگ در 22 می 1859 به دنیا آمد. ادینبرا به این صورت تلفظ میشه. ادینبرا. و on May 22nd تاریخ رو خوندیم. on May 22nd ترتیبی هست 1859. 22 می 1859. He studied medicine at Edinburgh University and as a student he began writing short stories.
اون رشته پزشکی رو در دانشگاه ادینبورگ خوند و به عنوان یک دانشجو شروع به نوشتن داستان‌های کوتاه کرد. He became a doctor in the south of England, but at first he didn't have many patients. او در جنوب انگلستان in the south of England became a doctor یعنی یک پزشک شد. اما در ابتدا but at first he didn't have many patients. اون بیمارهای زیادی نداشت. تعداد بیماراش کم بودن. patients. So in his free time he began writing stories about a very smart detective, Sherlock Holmes. بنابراین رو در درس کار کردیم. بنابراین در اوقات بیکاریش he began writing stories. او شروع به نوشتن داستان‌هایی کرد درباره یک کاراگاه بسیار زرنگ. A very smart detective. Sherlock Holmes. به اسم Sherlock Holmes. Conan Doyle based Holmes' personality on one of his university professors. کانان دایل شخصیت هولمز رو بر اساس شخصیت یکی از اساتید خودش در دانشگاه پایه‌ریزی کرد. Professors استاد دانشگاه هست. University professors استاد دانشگاه. Holmes, who lived at 221B Baker Street in London, is famous for solving difficult crimes and mysteries using his great intelligence. Holmes که در این آدرس 221B بیکر استریت در لندن زندگی میکنه مشهور هست برای اینکه از هوش و ذکاوت بسیار بالای خودش برای حل جنایات و معماهای دشوار استفاده میکنه. خب یه بار دیگه میایم مرورش میکنیم. آدرسش 221B بیکر استریت هست در لندن. is famous for مشهور هست برای solving. to solve a problem یعنی حل کردن یک مسئله. solve S-O-L-V-E هست. موقعی که ING گرفته دیگه ایشو از دست داده. difficult crimes. crime یعنی جنایت. crimes یعنی جنایت ها یا جنایات. و mystery که معما و راز هست. mysteries هم که جمعش هست. using his great intelligence. intelligence یعنی هوش و ذکاوتش. The Sherlock Holmes stories soon became very popular, but in 1893 Conan Doyle became tired of his detective and decided to kill him. داستان‌های شرلوک هولمز به زودی خیلی محبوب شدند. became very popular. اما در 1893 کانان دایل از کاراگاهش خسته شد. became tired of his detective. این ساختار هست I became tired of my friend. از دست دوستم خسته شدم. tired of. to become tired of. و تصمیم گرفت که اون رو بکشه. decided to kill him. کشتن kill. kill نخونیم این رو. decided to kill him. تصمیم گرفت که کارگاه خودش رو بکشه. In the final problem, Sherlock Holmes and his enemy, Professor Moriarty, die when they fall off the Reichenbach Falls in Switzerland. در داستان Final Problem، در اون کتاب داستان، شرلوک هولمز و دشمنش his enemy دشمن پروفسور موریارتی که پروفسور موریارتی دشمنش بود die هر دو میمیرن when they fall off the Reichenbach Falls in Switzerland وقتی که از آبشار رایشنباخ در سوئیس به پایین پرت میشن they fall off fall هم اینجا با دو تا فال داریم یه فال داریم اینجا فعل هست و فال دومی که اینجا هست رایشنباخ فالز آبشارهای جای خاصی هست که به اسم رایشنباخ هست فال به معنای آبشار هم میشه یه جای فال به معنای پاییز هم داریم به عنوان یک فصل سویتزرلند هم که میدونید سوئیس هست But people were very unhappy to lose Sherlock Holmes and there were letters in many newspapers asking for him to come back. اما مردم از دست دادن شرلوک هولمز خیلی ناراحت بودن
و نامه‌های زیادی بود در بسیاری از روزنامه‌ها که درخواست داده بودند که شرلوک هولمز برگرده. Asking for him to come back که برگرده. Finally, in 1901, Conan Doyle brought him back in a new story, The Hound of the Baskervilles. در نهایت در سال 1901 کانن دایل اون رو در داستان جدیدی به نام The Hound of the Baskervilles اون رو برمیگردونه. Brought him back. Bring آوردن هست و brought گذشته bring هست. He explained that Holmes did not die in the Reichenbach Falls, but miraculously survived. اون توضیح داد که he explained that. Explain حال ساده هست. Explained گذشته که Holmes did not die نمرد در آبشارهای رایشنباخ. But miraculously survived. اما miraculously یعنی به طور معجزه آسایی. Miracle معجزه هست و miraculously ادورب قیده یعنی به طور معجزه آسایی survived زنده موند نجات پیدا کرد. Conan Doyle died on July 7th, 1930, but Sherlock Holmes continues to live both in the stories and in many movie versions. کانن دایل در 7 جولای 1930 درگذشت، اما شرلوک هولمز به زندگی خودش در هر دو شکل داستانها و بسیاری از نسخه های فیلم سینمایی ادامه میده. Recently, he was the inspiration for the character Dr. Gregory House in the TV series House. اخیراً شرلوک هولمز الهام بخش شخصیت دکتر گریگوری هاوس در سریال هاوس بوده. خب متن دکتر کانن دایل رو خوندیم. آرثر کانن دایل گفتیم که در کجا به دنیا آمد، چه چیزی رو خلق کرد و اثر معروفش هنوز هم وجود داره و الهام بخش بسیاری از شخصیت ها و فیلم ها و داستان های جدید میشه. خب میریم قسمت بالا تمرینش رو حل بکنیم ببینیم true falseش چی هست. Read the text and mark the sentences true or false. Number 1. Arthur Conan Doyle was Scottish, but he worked in England. آرثور کانن دایل اسکاتلندی بوده اما در انگلستان کار میکرده. خب چند نکته. ادینبرایی که گفتیم، شهر ادینبرا که در فارسی میگیم ادینبورگ، کپیتال سیتی اسکاتلند هست. یعنی پایتخت اسکاتلنده و دومین شهر بزرگ اسکاتلند محسوب میشه. بنابراین آرثور کانن دایل اهل اسکاتلند بود اما در انگلستان کار میکرد. و اما اسکاتیش به معنای اسکاتلندی هست. اسکاتیش مثل کسی که از انگلند باشه بهش میگیم انگلیش، کسی که اسکاتلندی باشه اسکاتیش هست. صفت اسکاتیش هم به معنای کسانی که خسیس هستن هم استفاده میشه. یک کلیشه هست که میگن اسکاتلندی ها خسیسن. پس true بوده. Number 2, he started writing stories about Sherlock Holmes while at university. وقتی که در دانشگاه بود شروع به نوشتن داستان‌هایی در مورد شرلوک هولمز کرد. false هست به خاطر اینکه بعد از اینکه فارغ التحصیل شد و دکتر شد این کار رو در مورد شرلوک هولمز شروع کرد. Conan Doyle lived at 221B Baker Street in London. false. کانن دایل نبود. این آدرس خیالی شرلوک هولمز بوده. 221B Baker Street در لندن آدرس شرلوک هولمز هست. Number 4, in 1893 he didn't want to write more Sherlock Holmes stories. در سال 1893 دیگه نمیخواست داستانی در مورد شرلوک هولمز بنویسه. True. Number 5, Sherlock Holmes didn't die in Austria. شرلوک هولمز در اتریش نمرد. آستریا اتریش هست. آستریا. True. Number 6, Sherlock Holmes is very popular today. شرلوک هولمز امروز خیلی محبوب هست. مورد علاقه خیلی ها هست. معروف هست. Is very popular today. True. Look at the highlighted words or phrases in the text and guess their meaning. خب این کار رو هم که انجام دادیم. کلمات هایلایت شده رو گفتیم
یه دور هم مرور میکنیم. میتونید به کتابتون نگاه بفرمایید. short stories داستانهای کوتاه هستن. patients بیماران، detective کاراگاه، crimes جنایات، kill کشتن، enemy دشمن و come back برگردوندن و آمدن، survive هم که نجات پیدا کردن. کنار survive هم کلمه miraculous رو گفتیم که به صورت معجزه آسایی هست. And now a video part. Can you understand these people? On the street, watch or listen to 5 people and answer the questions. در خیابان به گفتگوهای این 5 نفر گوش کنید و به سوالات زیر پاسخ بدید. میتونید به فایل صوتی گوش کنید، تقویت بشه لسنینگتون، و یا اینکه به فایل ویدیویی نگاه کنید و پاسخ بدید. نفر اول هیبا، next Polly, next Gina, and next Phoebe, and the last one is Ben. Let's watch the movie together. بیاید فیلم رو با هم تماشا کنیم. Where were you born? I was born in Cairo, Egypt. Do you have family there? Yes, I do. Where do you live now? I live in New York. Did you go out last weekend? Yes, I did. What did you do? On Friday, I went to a restaurant with some friends, and on Saturday, I went to a club with some other friends. What's your favorite room in your house? The kitchen. Can you describe it? Sure, it's not that big, it's very cozy, which is what I like about it. And we have 2 refrigerators. What's your favorite room in your house? My bedroom. Can you describe it? It's big, it has a nice comfy bed, and big windows. What did you do yesterday evening? Yesterday evening, I was quite tired, so I went home, I had dinner, and then I had quite an early night. What time did you go to bed? I went to bed at about 9:30. Okay, number 1, Hiba was born in Cairo in Egypt. هیبا در قاهره به دنیا آمد. Cairo، قاهره در مصر. Cairo in Egypt. Egypt تلفظش رو گفتیم و نوشتنش هم سپلینگش به این صورت هست. در قاهره در مصر به دنیا آمد. Number 2, Polly went out for dinner on Friday. پالی برای شام جمعه رفت بیرون. Number 3, Gina likes her kitchen because جینا از آشپزخونه‌اش خوشش میاد به خاطر اینکه because it's not big، به خاطر اینکه بزرگ نیست. در متن میگه، بذارید اشاره بکنم این قسمت رو، it's not that big. این رو یادداشت بفرمایید. It's not that big یعنی اونقدر بزرگ نیست یا اونقدر بزرگ نیست. It's not that big. این دتی که میاریم به این معنا میشه اونقدر بزرگ نیست. میخواید بگید اونقدر هم سرد نیست بیرون. It's not that cold outside. بیرون انقدر سرد نیست. It's not that hot. اونقدر داغ نیست. و در ادامه میگه It's very cozy. It's very cozy. C-O-Z-Y. این کلمات رو حتما به دایره لغتتون اضافه بکنید. cozy یعنی دنج و جمع و جوره. It's very cozy. خیلی دنج و جمع و جور هست. So it's not that big. اونقدر بزرگ نیست. و it's very cozy. دنج و جمع و جوره. و number 4, Phoebe's bedroom. Phoebe's bedroom. اتاق خواب فیبی is big. بزرگ هست. is big. در متنش میگه it has a nice comfy bed.
It has a nice comfy bed. یعنی تخت خوب و راحتی داره. Comfy یعنی comfortable. راحت. و number 5 yesterday evening. دیروز عصر Ben went to bed early. پارت C هست. قسمت C. Went to bed early. زود به رخت خواب رفت. در متن میگه I was quite tired. Quite. Q-U-I-T-E. I was quite tired. من نسبتاً خسته بودم. تقریباً خسته بودم. و میگه I had quite an early night. Quite an early night. یعنی شبم زود رسید. وقت خوابم زود رسید. و میگه at about 9:30 میره به رخت خواب میخوابه. About 9:30 میگه. 7 رو میگه half. بریتیش به 7 میگن 9:30. ساعت 9:30. پس quite tired یعنی با quiet اشتباه نگیرید. quiet ای قبل از تی قرار میگیره، اما quiet ای بعد از تی قرار میگیره. املاش رو حتما انجام بدید. ببینید با دیکشنریتون هم چک کنید. quiet یعنی تقریبا، نسبتا، و quiet یعنی ساکت. و مثل همیشه میرسیم به قسمت آخر. Can you say this in English؟ میتونید این رو به انگلیسی بگید. Do the tasks with a partner. تاسک وظایفی که به شما داده میشه هست. این کارها رو با یک دوست انجام بدید. Check the box if you can do them. اگه میتونید اینها رو انجام بدید این باکس ها رو چک بزنید. Number 1. Can you say 3 things about a famous dead person from your country? میتونید 3 تا چیز در مورد یک شخص مشهور در کشورتون بیاید بگید. حالا dead هم باشه میتونید بگید. یعنی مرده باشه، درگذشته باشه. این یک سوالی هست که همین الان در آزمون‌های اسپیکینگ آیلتس پرسیده میشه. چرا یک شخصی در شهر شما مشهور است؟ شما باید بتونید بگید به خاطر چه چیزهایی. 3 تا چیز باید در موردش بتونید بگید. He's famous for what؟ در درس ها خوندیم. Number 2. Say 5 things you did last week. 5 تا چیزی که هفته گذشته انجام دادید رو بگید. Using past time expressions. با استفاده از اصطلاحات زمانی گذشته مثل last night, yesterday, 3 days ago, 2 days ago, 5 days ago, etc. با اینها باید بتونید جمله هایی رو بسازید و بگید که 5 تا جمله بگید. For example, I watched a good movie last night. I went to the zoo yesterday. I went to the park with my friend 3 days ago, 4 days ago. Number 3. Say where and when you were born. بگید که کجا و کی به دنیا آمدید. For example, I was born in 1988, for example. در سال 1988 به دنیا آمدم. I was born in Shiraz. به این صورت. و ask your partner 5 questions about yesterday. در مورد دیروز 5 تا سوال از دوستتون بپرسید. Did you go to school yesterday? Did you watch the movie yesterday? Did you go out for example, walk yesterday? میتونید از این سوالات بپرسید. خب اگر میدونید که این سوالات رو چک میزنید، اگر نه برمیگردید به موضوعات درس و جبرانش کنید حتما. یا شورت موویز هم هست در مورد ادینبرگ کاسل که قلعه ادینبرگ هست. Watch and enjoy the movie. خسته نباشید.